به نام خدا. Unit 9 Part A. What I ate yesterday. What I ate yesterday. آنچه که دیروز خوردم. در Unit 9 Part A با موضوع countable و uncountable nouns آشنا میشیم. موضوع جدیدی هست در این کتاب برای شما و A و an رو و some و any رو که مقداری باهاش آشنا هستید بیشتر کار میکنیم در ارتباط با اسامی قابل شمارش و غیر قابل شمارش و وکب هم که مربوط به food هست. در pronunciation the letters E A رو باهاش آشنا میشیم، حروف E و A و انواع تلفظش در کلمه. در قسمت حبابی What did you have for lunch؟ برای نهار چی خوردی؟ پاسخ A pizza and some salad. یه پیتزا و کمی سالاد خوردم. Part 1 Vocabulary Food. What food words do you know in English? With a partner, try to think of 5 words. در ارتباط با غذا چه کلماتی رو به انگلیسی بلدید؟ با دوستتون سعی کنید که 5 کلمه رو به خاطر بیارید یا برای همدیگه بیان کنید. برای اطلاعات بیشتر به قسمت B page 163 Vocabulary Bank Food مراجعه کنید. اونجا کلماتتون رو مرور میکنید یا کلمات جدید رو با همدیگه کار میکنیم. بعد از اینکه اون قسمت رو انجام دادید حتما این کار رو انجام بدید، بخونید و بعد برگردید به قسمت 2 Reading. Part 2 Reading. Look at the photos that show meals that 3 people, a polo player, a model, and an actress ate last week. Guess which person ate which meal. به تصاویر روبرو نگاه کنید که 3 شماره زده چند نوع غذا رو داره نشون میده. این غذاها رو 3 نفر که یکیشون a polo player هست، پولو همون بازی چوگان هست، چوگان باز یا چوگان کار هست، a model یکی هم که مدل هست و یکی هم که هنرپیشه هست. این غذاها رو هفته گذشته خوردند. حدس بزنید که کی چه غذایی رو خورده. Part B. Read 3 articles from a series New York Diet in New York Magazine. Check your answers to A. خب 3 تا متن هست سمت راست. این 3 تا متن رو از یه مجموعه در مجله نیویورک مگزین در قسمت نیویورک دایت گرفته شده. متن رو که خوندید پاسخ سوال بالا رو هم میتونید بدید. بعد از اون ما به سوالات دیگه که در مورد متن هست پاسخ میدیم. هایلایت شده ها رو هم که در متن میگیم معانیشون رو کار میکنیم و برمیگردیم به سوالات پاسخ میدیم. متن اول رو میخونیم. What I ate last week. Nacho Figueras, polo player. Wednesday. Nacho Figueras چوگان باز یا چوگان کار هست. روز چهارشنبه داره برنامه غذایی خودشون میگه چی کار کرده. Breakfast, lunch و dinner رو داشته. Breakfast. In the morning I drank an Argentinian drink called mate. I put it in a pot and I drank it with a straw. It's like green tea. I start every day with mate. I also had toast and cream cheese. صبح من یک نوشیدنی آرژانتینی رو نوشیدم به اسم ماته. I drank گذشته drink. Argentinian drink یک نوشیدنی آرژانتینی. به روش نوشتنش هم دقت بکنید که A رو بزرگ نوشته. گفتیم ملیت ها با A بزرگ نوشته میشن. Called mate به این صورت. اسم این درینک هم ماته هست. من این رو توی یه پات میریزم. پات همون ظرفای سفالی است که در قسمت بالا تصویر شماره 3 نشون میده. چیزایی که مثل کوزه و غیره هستن به اون شکل به اون پات میگیم. به دیگ هم پات میگن. و I drink it with a straw و اون رو با یک نی می نوشم. straw به معنای نی و یا حصیر هم میشه. کلاهایی که حصیری هستن straw hat هستن. It's like green tea مثل چای سبز هست. این نوشیدنی رو میگه. It's like green tea. I start every day with mate. هر روز رو من با ماته شروع میکنم.
من همچنین توست و پنیر خامه‌ای هم خوردم. I also من همچنین had toast. توست رو هم که در تصویر میبینید نون توست هست و کریم چیز که پنیر خامه‌ایه. برای ناهارش lunch I had a salad, just a regular salad at a hotel. I was in the area for a meeting so I just had it there. برای ناهار من یک سالاد خوردم. یه سالاد معمولی توی هتل. A regular salad. معمولی. متوسط. I was in the area یعنی من توی اون منطقه بودم. اونجا بودم. For a meeting برای یه جلسه اونجا بودم. So I just had it there. بنابراین غذامو هم اونجا خوردم. For dinner برای شامش میگه We put the kids to sleep first. I kissed them good night. Then I went to the Metropolitan Museum of Art restaurant with my wife. I had soup and a dish of mushroom risotto. We put the kids to sleep first یعنی اول ما بچه ها رو خوابوندیم. Put the kids to sleep. اول بچه ها رو خوابوندیم. I kissed them good night. من اونها شب بخیر گفتم و بوسیدمشون. سپس من به همراه همسرم یعنی خانومم به رستوران موزه هنر متروپولیتن رفتیم. من سوپ و غذای ماشروم ریزاتو رو خوردم. ماشروم ریزاتوی هست که با قارچ درست میشه. ریزاتو هم در پایین توضیح میده. Risotto an Italian dish made with rice and vegetable or meat broth. یه غذای ایتالیایی هستش که با برنج و سبزیجات یا چیزی شبیه به آبگوش درست میشه. ریساتو هم در فارسی میگن. غذای ناچو فیگوراس رو دیدیم که مشخص نمبر 3 هست. از بالا اون پاتی که درش درینک رو گذاشته و توست و یک بول کوچیک هم از کریم چیز رو گذاشته، پنیر خامه‌ای. The next one is Selita E-Banks model. Selita E-Bank مدل هست رو ببینیم. Sunday روز یک شنبه سه وعده غذاش رو توضیح میده. Breakfast I was in Dallas, Texas for business. I had a nice meal with my manager at the hotel. I had an omelette, toast, and pancakes. I also had coffee and orange juice. من برای کار در دالاس تگزاس بودم. In Dallas, Texas. گفتیم شهر رو اول میگیم بعد ایالت رو میگیم. بعد از شهر هم یه کاما میذاریم. اسم شهر و ایالت با حروف بزرگم شروع میشه. وقتی میگیم دالاس تگزاس یعنی دالاس در تگزاس. من غذای خوبی رو با مدیرم در هتل خوردم. I had a nice meal. یه وعده غذایی میگیم میل با مدیرم with my manager at the hotel. در اون هتلی که بوده. I had an omelette. من املت خوردم. Omelette, a dish with eggs, often with small pieces of meat, vegetables or cheese. A dish یه وعده غذایی هست که با تخم مرغ و اغلب با تکه های از گوشت، سبزیجات یا پنیر درست میشه. ما هم املت رو به شکل‌های مختلف درست میکنیم. ممکنه تخم مرغ و گوجه فرنگی و حالتهای دیگه باشه. اما تلفظش آملت. خب یه آملت خوردم با توست که میدونید نون توست هست و پنکیکس. پنکیکس رو هم در پایین توضیح میده. Thin, sweet, round cakes cooked in a pan. کیک های نازک شیرین گردی هستن که داخل یک تابه پخته میشن. ما در فارسی نون ساج یا همونطور پنکیک هم بهش میگیم. I also had coffee and orange juice. من همچنین قهوه و آب پرتقال هم خوردم. Orange juice. برای نهار. Lunch. I had some meetings after breakfast, so I worked from the hotel. I had fruit, potato chips, and French fries sent to my room, so I didn't have to leave the hotel. من چند جلسه داشتم بعد از صبحانه، بنابراین از سوی هتل کار کردم، یعنی از داخل هتل کارم رو انجام دادم. میوه خوردم، چیپس سیب زمینی، فرنچ فرایز که سیب زمینی های خلال شده سرخ شده هست که sent to my room
که به اتاق من فرستاده شد. یعنی از آشپزخانه هتل به اتاق من فرستاده شد. Sent to my room. So I didn't have to leave the hotel. بنابراین نیازی نداشتم که هتل رو ترک بکنم، یعنی بیرون برم غذا بخورم. I didn't have to leave. نیازی نبود که هتل رو ترک بکنم. برای شام dinner we ate in my manager's room. I had chicken and mashed potatoes. Then I flew from Dallas to New York City. The plane landed around 1 a.m. I drank a lot of water because I was so thirsty. When I got home, I had to walk my dogs. برای شام ما در اتاق مدیرم غذا خوردیم. We ate گذشته eat. Manager's room اتاق مدیرم. I had chicken and mashed potatoes. من مرغ و سیب زمینی له شده خوردم. سیب زمینی که له شده باشه. سپس از دالاس به نیویورک سیتی پرواز کردم. I flew گذشته پرواز. flew تلفظش. Dallas to میخوایم بگیم از دالاس به نیویورک سیتی. From Dallas to New York City. از دالاس به شهر نیویورک پرواز کردم. The plane landed around 1 a.m. هواپیما تقریبا ساعت 1 به زمین نشست. فرود اومد. لند به معنای زمین هست. فعل لند یعنی به زمین نشستن هواپیما. Landed around 1 a.m. a.m. صبح. I drank a lot of water. من مقدار زیادی آب نوشیدم. A lot of water. به خاطر اینکه I was so thirsty. به خاطر اینکه خیلی تشنه‌ام بود. When I got home یعنی when I arrived home وقتی به خونه رسیدم I had to walk my dogs. had to رو هم همینجا یاد بگیرید. هنوز اشاره نشده بهش در درس. ولی had to گذشته have to هست که در بالا گفتیم. have to یعنی باید. I have to یعنی من باید. I had to یعنی من باید در گذشته. من میبایست سگ‌هام رو برای پیاده روی میبردم بیرون. یا میبردمشون برای پیاده روی. I had to walk my dogs. And the next one is Jennifer Esposito, actress. هنرپیشه زن. Tuesday روز سه‌شنبه. Breakfast, lunch and dinner. For breakfast, I am very careful about what I eat. I don't eat food with wheat or I get sick. I also don't eat at restaurants often. So I had a bowl of cereal with fruit for breakfast. خب برنامه صبحانه‌شو جنیفر میگه من در مورد غذاهایی که میخورم یا آنچه که میخورم خیلی مراقب هستم. I am very careful. مراقب. Very careful. خیلی مراقب. About what I eat. در مورد چیزهایی که میخورم. I don't eat food with wheat. wheat یعنی گندم یا محصولاتی که با گندم تهیه میشن. من غذا رو با گندم نمیخورم یعنی نونای گندم نمیخورم. Or I get sick یعنی اگر بخورم مریض میشم. Or I get sick اینجا به این معنا هست. اگر بخورم مریض میشم. I get sick. sick نمیخونیم. sick فعل هست. double e هست. به معنای جستجو کردن. I get sick or ill. I-L-L. امریکایی‌ها میگن sick. بریتیش میگن ill بیشتر میگن این رو. I also don't eat at restaurants often. من اغلب توی رستوران هم غذا نمیخورم. Also همچنین. So I had a bowl of cereal with fruit for breakfast. برای صبحانه یک bowl of cereal داشتم. bowl کاسه هست. جام، قدح یا هر چیزی دیگه هم میتونیم بگیم. bowl of cereal. cereal هم که گفتیم غلات، غذای غلات هست. cereal با میوه برای صبحانه داشتم یا خوردم. Lunch was a big salad. I was at work on a new movie, so they got me a salad with olives, lettuce, carrots and tomatoes. نهار یه سالاد بزرگ بود، یعنی یه ظرف بزرگ بود، سایزش بزرگ بود. من سر کار بودم سر یک فیلم جدید. I was at work on a new movie. بنابراین they got me یعنی اونا برام آوردن a salad with olives. سالادی با olives زیتون.
lettuce کاهو، carrots هویج و tomatoes به معنای گوجه. Dinner. For dinner I made soup with pasta and vegetables. I like to cook. About 10 years ago, when I was in Los Angeles, I was bored, so I started cooking to be creative. برای شام من سوپ با پاستا و سبزیجات درست کردم. I made soup. غذا درست کردن رو با فعل made میتونیم بگیم. cook هم میگیم. cook پختنه. ولی غذایی رو اگر درست میکنید که حالت پختن هم توش نباشه، مثلا سالاد درست کردن و غیره باشه، میتونید با make هم بگید. I made soup گذشته make هست. پاستا هم که میدونید محصولاتی مثل ماکارونی و غیره هستن. رشته فرنگی و از این قبیل. Vegetables سبزیجات. I like to cook. من دوست دارم غذا بپزم. دوست دارم آشپزی کنم. تقریباً 10 سال پیش about 10 years ago تقریباً 10 سال پیش وقتی که در لس آنجلس بودم خسته شده بودم، کسل شده بودم. I was bored. بنابراین در درس قبل کار کردیم so به معنای بنابراین من شروع کردم به کار آشپزی. To be creative. Create یعنی ایجاد کردن، درست کردن، خلق کردن. به خدا میگیم the creator یعنی خالق. Creative صفت هست که چی بشم؟ ابتکار داشته باشم، خلاق باشم. برای اینکه خلاقیت خودم بالا ببرم، ابتکار خودم بالا ببرم، اومدم started cooking آشپزی رو شروع کردم. خب در این قسمت سمت چپ هم که ریزاتو رو میبینید، آملت و پنکیکس که توضیحش رو در بالا دادیم. میتونید اینها رو به انگلیسی هم حفظ کنید. بریم قسمت بالا به سوالات پاسخ بدیم. Read the articles again, answer the questions with P, the polo player, M, the model, or A, the actress. برای اینکه پاسخ بدید میتونید از حروف P, M, A استفاده کنید. P رو برای پولو پلیر هستش، چوگان باز. M برای مدل و A برای اکترس که قسمت پایین هست، اسپوزیتو. Number 1. Who never eats one kind of food. چه کسی یه نوع غذا رو نمیخوره؟ یکی در این لیست 3 نفری که داشتیم یه نوع غذا رو نمیخوره. گفت I don't eat food with wheat. با گندم نمیخوره. خب اسپوزیتو بود که میتونید براش A بذارید به عنوان actress. Who didn't have salad for lunch. کدوم یکیشون سالاد برای نهار نداشت؟ M. Model. 3. Who has tea every morning. کدومشون هر روز صبح چای میخوره؟ Polo player. Number 4. Who didn't have soup for dinner. کدومشون برای شام سوپ نخورد؟ The model. M. Number 5. Who had dinner at a restaurant. کی شامش رو در رستوران خورد؟ Polo player. Who didn't drink tea or coffee. کدومشون چای یا قهوه ننوشیده؟ The actress. Who didn't eat any fruit. کدومشون هیچ میوه‌ای نخورده؟ Any fruit. The polo player. Number 8. Who had breakfast, lunch and dinner in one place. کی صبحونه، نهار و شامش رو توی یه مکان خورده؟ The model. Number 9. Who had home-cooked food. Who had home-cooked food. Home-cooked غذا که در خونه درست شده. چه کسی غذای پخته شده در خونه رو خورد؟ The actress. I made soup with pasta and vegetables. خودم غذا رو درست کردم. Number 9 برای actress هست. With a partner, look at the highlighted words related to food and guess their meaning. Use the photos to help you. خب این کار رو با هم انجام دادیم. Whose food do you prefer and why? Part E هست. غذای کدومشون رو شما ترجیح میدید؟ Whose food غذای کیو؟ Do you prefer ترجیح میدید؟ ترجیح دادن رو کار کردیم قبلا. I prefer for example Selita's food or the model's food. Why؟ چرا؟ For example مثال میزنید که چرا غذای
ایشون رو شما ترجیح میدید. Because I like mashed potatoes or example or I like fruit, potato chips. هر چیزی که از هر کدوم که دوست داشتید باید بگید که چرا دوست دارید و چرا دوست ندارید، میتونید توضیح بدید. خب با هم بریم page 69 grammar. Part 3 grammar countable uncountable nouns a and some any. این درس ما با countable و uncountable آشنا میشیم. عنوان countable uncountable رو توضیح دادیم. اسامی قابل شمارش، اسامی غیر قابل شمارش. اسامی قابل شمارش از اسمشون مشخصه. در گرامر هم توضیح میدیم این رو. count یعنی شمردن، مثل counter که میگیم شمرنده. countable able در آخرش یعنی قابل شمردن باشه، قابل شمارش باشه. uncountable همون countable هست که اولش on اومده و اونو منفی کرده، غیر قابل شمارش. اسامی قابل شمارش اسامی هستن که میتونی قبل از اونها a و an بیاری، مثل an apple یک سیب، a book. اسامی غیر قابل شمارش اسامی هستن که a و an قبلشون نمیتونید بیارید و شماره هم قبلشون نمیتونید بیارید. مثلا برای یه سیب میتونید بگید 3 سیب 3 apples، اما برای uncountable نمیتونید بگید. uncountable مثل چیه؟ مثل شکر، مثل آب، مثل روغن. نمیتونیم بگیم 3 sugars 3 waters 2 oils. به این صورت nemitunیم بگیم مگر در شرایط خاصی که واحد اون شی یا اون ماده وجود داشته باشه. بریم قسمت پایین. Look at the photos, fill in the blanks with a, an or some. قسمت های خالی رو با a و an و some پر میکنیم. Number 1 strawberry. اول اسمشون رو کار میکنیم. strawberry به این صورت. tomato هم گفته میشه. tomato. rice cookies onion. خب a strawberry یه دونه توت فرنگی، a strawberry. a tomato یه گوجه. some rice مقداری برنج. نمیتونیم بشماریم این عدد رو، چند تا بخوام بگیم برنج هست. cookies some cookies مقداری شیرینی. و یه پیاز an onion. خب در صفحه 140 قسمت A 9A در مورد گرامر صحبت میکنیم. گرامر countable uncountable و تمریناتی هم اونجا هست. بیشتر کار میکنیم، بیشتر آشنا میشید. حتما این قسمت رو انجام بدید و برگردید دوباره به این قسمت C. Make sentences with there is a, an or some and there are some. Choose food and drink from page 163 vocabulary bank food. خب بعد از اینکه این قواعد و قوانین رو یاد گرفتیم، با ترکیب درس قبلی که there is و there are بود و اینجا there is some هم داریم there are some هم داریم، با اسامی که در صفحه 163 یاد میگیریم که مربوط به غذا هست اونجا جمله سازی میکنید. اول باید اون درس رو برید مراجعه بکنید، صفحه 163 رو ویدیو کلیپش آماده هست. بعد از اون کار there is و there are رو با غذاها یاد بگیرید، ببینید که چه غذاهای قابل شمارش هست، چه غذاهای قابل شمارش نیست و تمرینات رو اونجا انجام بدید. بعد از اون دوباره برمیگردید به قسمت 4. Pronunciation. The letters E, A. How is EA pronounced in these words? Put them in the correct column. این E و A در کلمات مختلف صداهای مختلفی دارن. توی این لیست کار میکنیم و بعد میبریمشون توی این جدول. بعد از اون چند نمونه دیگه هم اضافه میکنیم بهشون. خب تلفظها رو گوش کنید لطفاً. bread breakfast eat healthy ice cream meat peas steak tea. خب همونطوری که متوجه شدید این صدای EA در کلمات مختلف به شکل‌های مختلفی تلفظ شد. پرونانسیشنش متفاوت بوده.
در برد صدای ا داشته، در برکفست صدای ا، در ایت صدای ای کشیده، healthy به معنای سالم ا بوده و آیس کریم بستنی صدای ای کشیده، میت به معنای گوشت ای کشیده، پیز برای نخود فرنگی ای کشیده، استیک صدای ای داشته و تی صدای ای رو داشته. اگر ببریمشون زیر این جدول توی ستون ها بذاریم the columns correct column بذاریمشون، صدای ای کشیده مثل tree، ا مثل egg و ای مثل train، کلمات eat، ice cream، meat، peas و tea اینجا قرار میگیرن. کلمات bread، breakfast، healthy اینجا و steak که یک مقدار حالت استثناء داره به این شکل هم تلفظ صدای A و ی رو میگیره در اینجا قرار میگیره. استیک رو باید حفظ بکنید که به این شکل تلفظ میشه استیک که گوشت هست، نوعی گوشت هست. خب میتونید به فایل صوتی 431 هم گوش بکنید و این کلمات رو تلفظ بکنید. Which is the most common pronunciation of E. همونطور که در جدولم دقت کردید بیشتر ما صدای E و A رو با صدای E کشیده میگیم. کلمات که در لیست اینجا اومده و کلمات دیگه که الان خدمتتون میگم بیشتر تمایل به این هست که صدای ای کشیده داشته باشن و کلماتی مثل ترین یا کلماتی مثل استیک کم هستن. خب چند کلمه دیگه هم اضافه میکنم. سی مثل دریا SEA، break مثل ترین اینجا قرار میگیره شکستن، head به معنای سر، read read اگر یادتون باشه خوندیم قبلا گفتیم read فعل خواندن به دو حالت تلفظ میشه read و read که read زمان حال هست و read زمان گذشته و dead به معنای مرده که در درس قبل خوندیم در مورد ghost. great اینجا قرار میگیره به معنای بزرگ EA داره. leader رهبر در اینجا قرار میگیره و mean MEAN به معنای معنا و یا جای معنای خسیس هم میده و please که میدونید لطفاً و speak صحبت کردن اینها در این لیست قرار میگیرن. اینا کلمات اضافه بود که گفتیم خواهید کار بکنید جهت اطلاع بیشتر بود. And now part 5 speaking. Make a food diary for yesterday. Write down what food and drink you had. Use vocabulary bank food page 163 to help you. Breakfast. A cup of coffee, some cereal. خب یه دایری یعنی یک خاطره‌ای بنویسید از غذاهایی که دیروز خوردید. اون چی که خوردید و نوشیدید رو از لیست صفحه 163 وکابلری بانک میتونید استفاده بکنید که بهتون کمک بکنه. تقسیم بندی بکنید. breakfast، لانچ و دینر. چه چیزهایی برای صبحانه خوردید، چه چیزهایی برای نهار خوردید و چه چیزهایی برای شام خوردید. این کار رو لطفاً حتما انجام بدید. Part B, work in pairs. Tell each other what you had yesterday. Was it very similar or very different? خب حالا که لیستاتون رو نوشتید با دوستتون چک بکنید ببینید که حالا دوستتون چی خورده و شما چی خورده بودید به دوستتون میگید و ببینید که چقدر شباهت دارن و چقدر متفاوتن. به این شکل هم میگید For breakfast I had a cup of coffee and some cereal. لیست رو نوشتید حالا میخواید جمله سازی بکنید. جمله بالا a cup of coffee, some cereal, some milk به این صورت نوشته بودید. حالا میگید For breakfast yesterday for breakfast I had a cup of coffee and some cereal and some milk. به این صورت و دوستتون هم همینطور چه چیزی خوردین و چه چیزی رو نباید بخورید یا نمیخورید رو هم میتونید اضافه بکنید. خب میریم part 6 listening. Part A. What cooking shows do you have on TV in your country? What do you think of them? Do you sometimes use their recipes? خب میپرسه در کشور شما چه برنامه‌های تلویزیونی در مورد آشپزی هست؟ شوهای آشپزی دارید. نظرتون در مورد اونها چیه؟ What do you think of them? وقتی میخوایم نظر رو در مورد چیزی یا چیزهایی بپرسیم اینطوری میپرسیم What do you think of them? What do you think of it? نظر در مورد این چیه؟ Do you sometimes use their recipes? آیا شما بعضی وقتا از رسیپی اونها استفاده میکنید؟ رسیپی یعنی دستور پخت غذا. Recipe اسمش هم قسمت اوله recipe و جمعش recipes. خب پاسخ این سوال با خودتون. میریم قسمت پایین part B.
432. Listen to part 1 of a TV cooking competition called Get Ready, Cook, where contestants have to cook an appetizer, a main course, and a dessert. Answer the questions. به بخش یک از یک مسابقه تلویزیونی برنامه آشپزی هست که به اسم Get Ready Cook هست. قسمت بخش یکش رو گوش میکنید. در بخش یک contestants یعنی رقابت کنندگان، شرکت کننده ها، کسانی که مسابقه میدن contestants هستن. have to cook، have to رو گفتیم، باید یک appetizer بپزن که پیش غذا هست، یه مین کورس غذای اصلی و یه دیزرت آماده بکنن. دیزرت به این صورت که دسر هست، بعد غذا میشه. دیزرت رو به همین صورت تلفظ بکنید، چون اگر بخواید تلفظش رو بگید دزرت، اگر بخواید اسرش رو قسمت اول بیارید شبیه به کلمه بیابان میشه دزرت. پس قسمت دوم دیزرت و اولی ای و دومی صدای دزرت. استرس رو روی قسمت دوم میذاریم. سوالات رو هم میخونیم. How many ingredients are there in the bag? How many ingredients? Ingredient قسمت gradient، این قسمت گری استرس میگیره. ingredients به معنای مواد اولیه، مواد لازم یا محتویات اون غذا هست. How many ingredients are there in the bag? چقدر مواد لازم در بگ هست، در کیسه یا اون پاکت هست. Number 2. How long do the contestants have to make their dishes? contestants یا شرکت کننده ها چقدر زمان دارن که غذاهاشون رو بتونن بپزن. Number 3. Name 3 of the basic ingredients they can use. اسم 3 تا از مواد لازم اولیه که اونها میتونن استفاده کنن رو نام ببرید و یا بگید. The basic ingredients. basic یعنی اصولی، اساسی، ابتدایی، اصلی میتونیم بگیم اینجا. به فایل صوتی گوش میکنیم و به سوالات هم پاسخ میدیم. 4.32 Good afternoon, and welcome to today's edition of Get Ready, Cook. And a big round of applause for today's contestants, Jack and Liz. Hello, Jack. So, do you like cooking? I love it. I cook dinner every evening at home. How about you, Liz? Yes, I'm the cook in my family too. I cook every day, of course, but what I really like is cooking for friends on the weekend. Okay, so you know the rules. In the bag there are 6 ingredients, just 6 ingredients. You have an hour to make 3 dishes, an appetizer, a main course, and a dessert. Apart from the ingredients in the bag, you can also use basic ingredients like pasta, rice, eggs, sugar, salt, pepper, and so on. Okay, are you ready? Let's open the bag. And today's ingredients are a chicken, some carrots, some onions, 3 oranges, some cream cheese, and some dark chocolate. Okay, Jack and Liz, you have 5 minutes to decide what to make, and then it's get ready, cook. بله. Number 1. How many ingredients are there in the bag? There are 6 ingredients. 6 ingredients. پاسخ there are. با are there پرسیدیم، با there are هم جواب میدیم. میگیم there are 6 ingredients. و number 2. How long. چقدر زمان. زمان رو میپرسیم. میگیم they have an hour to make their dishes. They have an hour. 1 ساعت وقت دارن که غذاهاشون رو بپزن. dishes. dish اینجا به معنای
غذا هست. Number 3. Name 3 of the basic ingredients. این 3 از مواد اولیه لازم غذاشون رو میگه اسم ببرید، نام ببرید که ما به چند تاشون اشاره میکنیم. پاستا، rice, eggs, sugar, salt و pepper هست. پاستا رو که میدونید، رایس رو میدونید که برنج هست، eggs رو تخم‌مرغ، sugar شکر، salt که نمک هست و pepper در قسمت وسط دابل پی هست به معنای فلفل. و part C 4.33 listen to part 2 complete the dishes that Jack and Liz make. خب در جدول پایین 2 ستون داریم و یه قسمتش جک و لیز هستن و یه قسمت هم که judges comments که کامنت هایی که جاج داره میده. با این قسمت الان اصلا کاری نداریم. برای جک و لیز به فایل صوتی گوش میکنیم ببینید که چه کارهایی انجام دادن، چی درست کردن و این جدول رو پر میکنیم. خب به فایل صوتی میتونید گوش بکنید. در صفحه 121 هم اودیو اسکریپتش هست، میتونید مراجعه کنید و اگر اشکالی داشتید اونجا اشکالتون رو برطرف بکنید. و اما برای جک و لیز ما 1 2 3 داریم، یعنی قسمت اولش اپتایزر هست، دابل پی نوشته میشه. اپتایزر در قسمت بالا گفتیم، قسمت بی حروفش هست، کلماتش هست. appetizer پیش غذا و برای نمبر 2 main course هست و نمبر 3 هم که dessert هست. جک برای appetizerش carrot and orange soup درست کرده. برای appetizerش carrot and orange soup درست کرده. سوپ هویج و پرتقال هست. و نمبر 2 main courseش chicken breast filled with cream cheese. سینه مرغ هست که از چی پر شده؟ filled with یعنی پر شده از یا پر شده با cream cheese پنیر خامه‌ای. و نمبر 3 pancakes with chocolate sauce. پنکیک هایی رو با چاکلت سس درست کرده، یعنی سس شکلاتی که اینا برای دیزرتش آماده کرده. خب و اما لیز نمبر 1 appetizerش carrot and onion salad with orange dressing. carrot and onion salad سالاد هویج و پیاز با اورنج درسینگ هست. درسینگ هم مثل درس هست، چیزی که میتونه بپوشونه. این هم به معنای سس هست، نوع سس یا چاشنی هست که با اورنج درست کرده، با پرتقال درست کرده، یعنی روی اون رو میپوشونه، میشه روی غذا ریخت. اورنج درسینگ. و نمبر 2 مین کورسش غذای اصلیش پاستا with creamy chicken sauce. creamy chicken sauce پاستا هست با سس خامه‌ای مرغ هست. و برای دیزرتش chocolate and orange mousse درست کرده. chocolate and orange mousse. موس نوعی دسر هست که سفیده تخم مرغ به علاوه خامه زده شده رو با شکلات قاطی میکنن و اون دسر درست میشه. خب chocolate and orange mousse هم که مشخصه موس یا دسری هست که با پرتقال و شکلات درست شده. خب اینا غذایی بود که جک و لیز درست کردن. میریم قسمت بعد. Part D Communication. Get ready cook. Page 109. Look at the photos of their dishes. Whose dishes do you prefer? خب در صفحه 109 میتونید مراجعه بفرمایید. اونجا ببینید غذاهایی که اینا درست کردن تصاویرش رو گذاشته. Photos of their dishes و whose dishes do you prefer. prefer گفتیم ترجیح دادن. Whose dishes غذای کی رو شما ترجیح میدید. به تصاویر نگاه کنید و خودتون میتونید در مورد نوع غذاها صحبت بکنید و بگید که for example I prefer for example Jack's dishes. من غذاهای جک رو ترجیح میدم. اگر توضیحی هم دارید میتونید بدید. و اما part E 4.34 listen to part 3. به قسمت 3 هم گوش کنید. What does the judge say about Jack and Liz's dishes? Who wins? قسمت 3 جاج که اینجا به معنی داور هست. جاج معنی کلیش داور و قاضی میشه. ببینید که در مورد غذاهای جک و لیز چی میگه و اینکه who wins کی برنده میشه or who is the
winner کی برنده هست. خب برمیگردیم به جدول و در قسمت جدول توضیح میدیم. برای appetizer، برای غذای جک، the judge says for soup delicious and very good، میگه خوشمزه و خیلی خوبه. but needs a little cream، but needs a little cream، مقدار کمی خامه لازم داره. for the main course he says chicken is nice، مرغش خوب شده but not very original، اما خیلی خوب در نیامده، خیلی شکیل و درست در نیامده. very tasty، اما خوشمزه هست. taste tasty یعنی مزه داره. very tasty خوشمزه هست. و برای دیزرت هم میگه they look beautiful and taste great، خوب به نظر میرسن. they look beautiful and taste great و مزهشون هم عالیه. برای لیز the judge says nice but the onion taste is too strong، خوبه but the onion taste یعنی مزه پیاز، اما مزه پیاز خیلی تند و زیاد هست. strong هست، too strong. و برای main course میگه very good but needs more salt and pepper، very good خیلی خوب اما احتیاج به مقدار بیشتری نمک و فلفل داره. needs more salt and pepper، more بیشتر، more salt and pepper. و برای دیزرت میگه beautiful tastes wonderful delicious، خب عالیه، شکل شکیل هست، beautiful هست و taste wonderful مزهش هم عالی هست و delicious که معنای خوشمزه هست، delicious. و اما برنده هم میگه the winner the judge says the winner is Jack، Jack برنده میشه. نظر جاج این هست که Jack is the winner، Jack برنده مسابقه هست. Part F in pairs think of one of your favorite dishes. Write the ingredients you need. Tell your partner. خب با دوستتون بیاید در مورد غذاهای محبوب و مورد علاقتون صحبت بکنید. ببینید که چه چیزهای اینگریدینتش هست، اونها رو بیاید بنویسید و در موردشون بیاید صحبت بکنید. انواع غذاها رو میتونید غذاهای ایرانی خودمون رو هم یا پیتزا که مشخصه رو بیاید بگید که برای اینگریدینتش چی لازم دارید. For example pepper, meat, mushrooms for example. به این صورت میتونید اینگریدینتش رو بیان کنید. از لیست صفحه 169 هم 163 هم میتونید استفاده کنید. خب قسمت 9A در اینجا به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 9 Part B White Gold، طلای سفید. در درس 9 قسمت B Quantifiers How much, how many, a lot of, etc. for grammar. How many و how much رو کار میکنیم. A lot of و غیره رو داریم. در زمینه grammar هست. Quantifier ها هستن که کمیت نماها گفته میشه در فارسی. vocab هم food containers، در درس قبل food رو کار کردیم. در این درس میخوایم ظرف‌های غذاها رو با هم یاد بگیریم، مثل بطری، بسته، جعبه، شیشه و غیره. و pronunciation هم صدای ش و س رو مرور میکنیم، بیشتر یاد میگیریم. در قسمت حبابی how much salt does it have. How much salt، چقدر نمک داره. Not much، خیلی نداره. میریم قسمت 1 vocabulary. Food containers، ظروف غذا. 435 match the words and pictures. Listen and check. در تصویر بطری آب رو میبینیم، اینجا یه بسته بیسکویت میبینیم، اینجا یه جعبه میبینیم، اینجا یک پاکت ظرف آب میوه میبینیم و قوطی، یه شیشه و یک کیسه یا پاکت اینجا هم میبینیم. خب A bottle number 1 هست. A bottle تصویر هم که میبینید water هست. A bottle of water میتونیم بهش بگیم یا mineral water، آب معدنی. قبلا کار کردیم mineral، معدنی. و a box number 3 هست. A box for example a box of chocolates. و a can number 5 a can. به این قوطی های حلبی که از غل و آلومینیوم و غیره درست میشن به اینا میگیم can، مثل پپسی و کولا و غیره. A can. A can of Coke for example. A can of Pepsi or soda. و a carton. A carton در این قسمت میبینید
جنس کارتون هست، چند لایه هست، بهش میگیم کارتون. استرسش هم گذاشته a carton. کارتون نمیگیم مثل فارسی. a carton. و جار به شیشه هایی که به این صورت هست مربا توشون میریزیم، حالا رب یا چیزهای دیگه، که فرقش با شیشه هایی که مثل بطری هست این هست که بطری ها دهانشون تنگ هست و شیشه های مثل شیشه های مربا دهانشون گشادتر هست. به اینا میگیم جار. دیگه به اینا باتل نمیگیم و یا به اینها جار نمیگیم. A jar of, for example, strawberry jam. مربا. Strawberry jam or apple jam, for example. و a package number 2 هست. یه بسته هست. package. و a bag که پاکت یا کیسه هست مثل چیپس. a bag. خب میتونید به فایل صوتی هم گوش بکنید. بریم 436. Listen and write 5 phrases. گوش کنید و 5 عبارت بنویسید. یعنی که با این اسامی ظروف اسم غذاهاش رو هم بنویسید. ظرف و مظروف. به فایل صوتی لطفاً گوش کنید. بعد از اون میگیم که چه چیزهایی بوده. 4.36 1. A bottle of oil. 2. A bag of oranges. 3. A can of peas. 4. A box of cereal. 5. A carton of milk. Number 1. A bottle of oil. A bottle. دوستان میگن چرا نمیگید bottle؟ وقتی که میخواید زبان رو به صورت امریکن تلفظ کنید باید بگید bottle. یعنی تی رو به سرعت روی زبانتون به سقف دهان بخوره برگرده. bottle به این صورت. A bottle of oil. یک بطری روغن. Number 2. A bag of oranges. A bag of oranges. یه پاکت یا کیسه پرتقال. Number 3. A can of peas. A can of peas. can قوطی هست گفتیم. یه قوطی از نخود فرنگی که بسته بندی هستن اینها. Number 4. A box of cereal. A box of cereal. box حالا میتونه به این صورت باشه و یا جعبه های به شکل دیگه، اما جعبه مشخصه. غلات رو دیدید که مثل صبحانه های مثل بروشتوک و غیره که انواع مختلفشون هست، اونها در باکس بسته بندی شدن. A box of cereal. و 5. A carton of milk. A carton of milk هست. اینا کارتون میلک هستن. اگر شیر در باتل بود میگید a bottle of milk. این هم از قسمت B. میریم قسمت C. Make phrases with the containers and the words below. خب کلماتی که پایین هستن رو حالا میایید با کنتینرهای بالا میایید با هم مچ میکنید و یه فریزهای دیگه میایید میسازید. یه مثال خودش گفته a package of cookies. A package. یه بسته از شیرینی. میریم قسمت رو با هم حل میکنیم. پاسخهای متفاوتی میتونید بدید اما یه نمونه هاش رو با هم کار میکنیم. cookies. A package of cookies مثل همینی که خودش گفته. A box of cookies میتونی یه وقتی یه box of cookies داشته باشیم، یه جعبه شیرینی داشته باشیم. chocolates. شکلات رو چطور میگیم؟ شکلات میتونه a box of chocolates باشه for example. برای سودا که میدونید چی هست، نوشیدنیه، a bottle of soda و یا a can of soda میتونه باشه. potato chips رو میدونید چیپس سیب زمینی هست، میتونه a bag of potato chips باشه. a bag of potato chips. juice میتونه a bottle باشه، a carton باشه. برای جم هم که گفتیم جار هست، a jar of jam. برای water میتونیم بگیم a bottle of water. برای رایس میتونیم بگیم a bag of rice. حالا کیسه‌ای به این صورت نه، نایلونی میتونه باشه. a bag of rice or a package of rice میتونه بسته به این صورت باشه. sugar میگیم a bag یا box of sugar. و برای تونا که ماهی تون هست میگیم a can of tuna و یا a package of tuna. معمولا ما کنش رو بیشتر دیدیم، قوطی بیشتر دیدیم که نگهداری میشه. خب میریم قسمت to grammar.
Quantifiers: how much, how many, a lot of, etc. Look at the pictures at the bottom of the page. Then ask and answer questions about the food. خب در قسمت پایین at the bottom of the page، در قسمت پایین at the bottom of the page به تصاویر نگاه بکنید و سوالاتی رو در مورد غذاها میتونید بپرسید. غذاها چیا هستن؟ دارک چاکلت رو نشون میده، اپل، کوکا و پوتیتو چیپس، توست، olive oil و واتر هم هست که باید بپرسیم how much sugar, how much salt رو میخوام بپرسیم. در باکس اولا نگاه بکنید، این قسمت a lot رو نشون میده در سپونش، a little, not much و none. اینها چی هستن؟ مقدار خیلی زیاد رو با a lot نشون میدیم. a lot of sugar, a lot و یا a lot of salt. خیلی کم رو چون قابل شمارش نیست میگیم a little و یا not much که عکسش هست، یعنی خیلی زیاد نه. a little یعنی خیلی کم، not much هم یعنی خیلی زیاد نه، خیلی کم. و none هم که میبینید خالیه، هیچی. وقتی میخوایم بگیم هیچی میگیم none. سوالات هم به این صورت میتونه باشه how much sugar is there in dark chocolate? How much sugar is there in dark chocolate? چقدر شکر در شکلات تلخ وجود داره؟ How much sugar در حالا اپل میخواید بپرسید. How much sugar is there in an apple? در یک سیب چقدر شکر هست؟ یا در کوک. How much sugar is there in a can of coke? پاسخ هم به این طور میتونه باشه، به این شکل میتونه باشه. I'm not sure. مطمئن نیستم. I think there is a lot. فکر میکنم زیاد باشه. I think there is a lot. فکر میکنم خیلی زیاد نباشه. I think there is not much. خیلی زیاد نیست. خیلی کم. I think there is a little. کاملتر میخواید بگید. I think there is a little sugar in dark chocolate. و یا میتونید اگر میدونید که چیزی در شکری در غذا وجود نداره میگید که none. I think there is none. هیچ چیزی وجود نداره. و اما part B communication sugar and salt page 109 check your answers to A. خب سوالا رو میپرسید در مورد غذاها، پاسخاتون هم یادداشت میکنید، بعد میتونید برید به صفحه 109 مراجعه بکنید و کمیونیکیشن رو انجام دادیم. چک بکنید ببینید که در مورد سالت یا شوگر چه چیزهایی میگیم، در مورد مقادیرشون. و part C complete the sentences with a food or drink from A. از لیست A اون قسمت های پایین رو پر میکنیم. There isn't any salt in. نمک در چه چیزی وجود نداره؟ In olive oil. در روغن زیتون. Olive oil. به این صورت هم تلفظش هست. There isn't any salt in olive oil. هیچ نمکی در روغن زیتون وجود نداره. منفی هست، با any آوردیم. هیچ چیزی وجود نداره. و there is a little sugar in. مقداری شکر در dark chocolate وجود داره. There is a little sugar in dark chocolate. مقداری شکر در شکلات تلخ وجود داره. Number 3, there isn't much salt in potato chips. There isn't much salt. نمک زیادی در چیپس سیب زمینی وجود نداره. و number 4, there is a lot of sugar in soda. در سودا شکر زیادی وجود داره. و یا there is a lot of sugar in a can of soda. اگر بخوایم واحد رو دقیق تر بگیم a can of soda. A can of soda. شکر زیادی در سودا وجود داره. Part 3 pronunciation sh and s. 438 listen and repeat the words and sounds. به صداها گوش کنید و تکرار کنید. ببینید علامت ش رو کار کردیم، گفتیم شکل انتگرال ریاضی هست، به این شکل شاور هم درستش کردن که ما یادمون بمونه. shower. shower. و کلماتی که اینجا روبروش گذاشته sugar و fish هست. میخوایم بگیم که اینجا اسم ما صدای ش میگیره. sugar. و fish هم که میدونید که از S و H تشکیل شده و S و H در انگلیسی صدای ش داره.
صدای بعدی ما سه هست که علامت سنیک رو گذاشته، مار، و کلمه سنیک رو هم زیرش نوشته. کلمه سالت به معنای نمک صدای سه داره. شوگر و شور که مطمئن هست در اینجا دو کلمه در انگلیسی هستن که SU دارن در ابتداشون و صدای ش میدن. این رو به صورت یک قانون حفظ کنید برای خودتون. دو تا کلمه انگلیسی که SU داره در ابتداشون و صدای ش میدن. sugar و sure مطمئن. Put the words in the right column, listen and check. خب کلمات رو باید در ستون مناسب بذاریم. بعد از fish و بعد از chocolates صداهای ش در اینجا و صدای س در اینجا که کار میکنیم. اونهایی که صدای ش دارن مثل delicious صدای ش میده اینجا، CI صدای ش گرفته. fresh تازه. information اونهایی که TION دارن گفتیم اسم هستن، information TION صدای ش گرفته اینجا. و reception تکرار هست دوباره TION صدای ش. و shopping SH shopping CI دوباره صدای ش. special و sure هم که قبلا صحبتشو کردیم گفتیم صدای SU که صدای ش میده. دیگر کلماتی که در این لیست قرار میگیرن مثل cereal، sauce، center، rice، glass، salad، science کلماتی هستن که زیر لیست سنیک قرار میگیرن، صدای س قرار میگیرن. پس به این ترتیب کلماتی که اس در ابتداشون دارن صدای س میگیرن، در ابتدا اس داشته باشن صدای س دارن، مگر کلمه مثل sugar و sure که استثناء هستن SU دارن در ابتدا، اینها صدای ش میگیرن. گاهی وقتا اس در میانه کلمه و یا در انتهای کلمه صدای ز رو هم به خودش میگیره که بعدا با نمونه‌هاش آشنا میشیم. و اما part C 440 listen and repeat the dialogue then practice it with a partner. یا دیالوگی در پایین اومده با هم میخونیم و میتونید با دوستتون تمرین کنید و تکرار کنید با فایل صوتیش. Are you sure this is salt? I think it's sugar. Are you sure? آیا مطمئن هستید this is salt که این نمکه؟ من فکر میکنم این شکره. I think it's sugar. No, I'm sure it's salt. نه مطمئنم که نمکه. No, I'm sure it's salt. I put some in the rice salad. من مقداری I put some یعنی مقداری از اون رو توی rice salad سالاد برنج ریختم. A میگه let's taste the salad. It was sugar. بیا سالاد رو مزه کنیم. Let's taste the salad. و میگه علامت انزجار هست و میگه it was sugar. شکر بود. I told you بهت گفتم. و بی میگه sorry متاسفم. خب بریم صفحه بعد. speaking part 4 speaking. Read the questionnaire and complete the questions with how much or how many. خب پرسشنامه‌ای در پایین هست، باید با how much و how many بیایم پرش بکنیم. how much رو گفتیم، how many رو هم گفتیم. یه دور دیگه مرور میکنیم. how much رو برای اسامی غیر قابل شمارش استفاده میکنیم. how many رو برای اسامی که قابل شمارش هستن، جمع هستن، تعدادشون رو میخوایم بپرسیم. میریم قسمت پایین. How much sugar and salt do you have a day? روزانه چقدر نمک و شکر میخورید؟ Sugar. زیر جدول شکر میریم. Number 1. How many spoonfuls of sugar do you have in your tea or coffee? How many spoonfuls? Spoon به معنای قاشق. Spoonful یعنی یه قاشق پر. وقتی جمع میشه spoonfuls یعنی قاشق پر شکر. Do you have in your tea or coffee? توی چای یا قهوه‌تون میریزید یا میخورید. How many spoonfuls? Spoonfuls جمع قابل شمارشه. spoon خودش واحد شمردن هست. یه قاشق، دو قاشق. One spoon, two spoon. One spoonful یعنی یه قاشق پر. Two spoonfuls یعنی دو قاشق پر. بعد برای قاشق هم واحده مختلفی داریم. مثلا table spoon داریم و tea spoon.
تیسپون قاشق چایخوری، قاشق کوچیک هست. تیبل سپون همون قاشقایی که باهاش نهار و شام میخوریم. قاشقای بزرگتر هستن. پس با how many پرسیدیم. حالا پاسخش با خودتون هست. 2 or more spoonfuls و یا 1 spoonful و یا none. هیچ کدومشون. Number 2, cans of soda or other carbonated drinks. Do you drink a day? Cans of soda. can قابل شمارشه. 1 can, 2 cans. بعد قبلش how many بیاریم. چند تا. how much نمیگیم. اگر سودای خالی بود میگفتیم how much soda. اما وقتی واحدش رو آوردیم میگیم how many bottles, how many cans. How many cans of soda. چند تا قوطی سودا. یا other carbonated drinks یعنی نوشابه های گازدار. carbonated میدونید از کاربن هست، گازی که داخل درینک ها میذارن میشه که اون درینک گازدار میشه. Do you drink a day. روزانه میخورید. How many cans of soda or other carbonated drinks do you drink a day. چند تا قوطی سودا یا نوشابه های گازدار دیگه روزانه شما میخورید. 2 or more, 1 or none. Number 3, fruit or fruit juice do you have a day. میوه و آب میوه قابل شمارش نیست. میگیم how much fruit or fruit juice. چقدر میوه یا آب میوه do you have a day. روزانه میخورید. A lot مقدار زیاد. Not much خیلی زیاد نه. C هم که none هست هیچی. Number 4, cookies do you eat a week. Cookies. How many cookies. چند تا شیرینی. Do you eat a week. روزانه به صورت هفتگی میخورید. A lot, not many و none. مشخصه مقدار زیاد، خیلی زیاد نه و none هم که هیچی هست. اینجا not much داشتیم به خاطر اینکه fruit not much باید بگیم و برای قابل شمارش ها میگیم not many. خیلی زیاد نمیخورن. Salt. How often do you add salt to your food at the table? How often گفتیم هر چند وقت یه بار. Do you add به معنای اضافه کردن، جمع کردن هم میشه. How often do you add salt to your food or to your food at the table? هر چند وقت یه بار به غذاتون سر میز نمک اضافه میکنید. Salt. Always, sometimes, never. همیشه، بعضی وقتا، هرگز. Number 6. How much take-out food do you eat? How much. غذای بیرون بردنی take out و یا take away هم میگیم. چقدر غذای بیرون بردنی شما میخورید؟ یعنی غذایی که از رستوران میگیرید یا از فست فود میگیرید و میبرید برای خوردن. A lot, not much, none. How much غیر قابل شمارشه. Number 7. Bread do you eat a day? نون هم غیر قابل شمارشه مگر که با واحدش بیاد که در درس‌های بعد میگیم. How much bread. نون چقدر میخورید؟ روزانه چقدر نون میخورید؟ A lot, a little, none. A little یعنی یه ذره، یه مقدار، برای غیر قابل شمارش. Number 8. cheese. پنیر هم غیر قابل شمارشه. نمیتونیم بگیم یه پنیر، دو پنیر. در فارسی میتونیم بگیم یه نون، دو نون، اما در انگلیسی نمیتونیم بگیم یه نون، دو نون. بعد واحد لوف رو به کار ببریم براش. L-O-A-F. پنیر هم همینطور. How much cheese do you eat a week? به صورت هفتگی چقدر پنیر میخوری؟ A lot, a little, none. مقدار زیاد، مقدار کم و هیچی. پس برای پاسخ دادن به how much میتونیم از a lot, a little و none استفاده کنیم. a lot رو برای many هم میتونیم استفاده کنیم، یعنی how many اگر بگیم how many cookies میتونیم بگیم a lot و none هم میتونیم بگیم هیچی. اما a little رو برای غیر قابل شمارش استفاده میکنیم و many رو not many رو برای قابل شمارش استفاده میکنیم. a little رو برای قابل شمارش ها استفاده نمی کنیم. Part B. In pairs interview your partner. Do you think he or she needs to eat less sugar and salt?
خب با دوستتون صحبت کنید، همین مسئله بالا رو، جدول بالا رو باهاش صحبت کنید، کوئسشنر رو با هم پر بکنید. ببینید که اگر زیاد شکر میخوره، زیاد نمک میخوره یا شکر میخوره، اونجا بهش بگید که باید کمتر مصرف بکنه. You have to eat less. باید کمتر بخوری. اگر شکر هست you have to eat less sugar or you have to eat less salt. باید غذای شکر کمتری بخوری یا نمک کمتری بخوری. اگر بیشتر باید بخوره بهش بگید you have to eat more sugar or more salt که توصیه نمیشه. این قسمت C work in pairs. A. Say how much you eat or drink of the things below. B. Respond and ask for more information. Then say if you think A has a healthy diet or not. Change roles. خب از کلماتی که در پایین اومده میتونید استفاده کنید، جمله هایی رو بسازید و ببینید که آیا رژیم غذایی دوستتون healthy diet هست، رژیم غذایی سالمی هست و یا نه، و change roles هم بکنید، جابجا کنید. خب غذاها رو اشاره میکنیم: fish, meat, potatoes, vegetables, chocolate, fast food, eggs, pasta, olive oil و butter. ماهی، گوشت، سیب زمینی، سبزیجات، شکلات. غذای فست فود: تخم مرغ، پاستا، روغن زیتون و کره. در قسمت 5 reading, read the magazine article white gold with a partner, complete the facts with sugar or salt. Part B, read the article again and highlight 5 new words or phrases, compare with the partner. Did any of the facts surprise you? آیا هیچ کدوم از حقایقی که در متن گفته شده شما رو متعجب کرده یا نه؟ متن رو با هم میخونیم، کلمات جدیدش رو هم کار میکنیم، یعنی قسمت A, B, C رو با هم دیگه انجام میدیم. White gold. Fascinating facts about sugar and salt. طلای سفید. Gold طلا و white طلای سفید. Fascinating facts about sugar and salt. حقایقی جالب در مورد شکر و نمک هست. At different times in history, both sugar and salt were called white gold because they were so expensive and difficult to get. But there are many more interesting facts about sugar and salt. در دوره‌های مختلف در تاریخ شکر و نمک هر دو white gold گفته می شدن، طلای سفید گفته می شدن، به خاطر اینکه اونها به دست آوردن اونها گران و مشکل بود. اما حقایق جالب بیشتری در مورد شکر و نمک وجود داره که در پایین حقایق رو میگیم. Christopher Columbus introduced sugar to the New World in 1493 on his second voyage. خب کریستوفر کولومبوس رو میشناسید. کریستوف کولومب میگیم در فارسی، کسی که یک ایتالیایی بود که با کشتی‌های اسپانیایی دنیای جدید که همون امریکای حاضر هست رو کشف میکنه، سرزمین‌هاشو، و در سال 1493 در سفر دوم خودش، سفر دریایی خودش که سفر دومش بود، on his second voyage تلفظ میشه، شکر رو برای اون سرزمین میاره و معرفی میکنه. Introduced sugar to the New World in 1493. و if you eat too much salt, about 0.03 ounces per 2.2 pounds of weight, you can die. This was a method of ritual suicide in ancient China. اگر مقدار زیادی نمک بخورید، یعنی برای هر 2.2 پوند وزن بدنتون 0.03 اونس نمک بخورید، کشته میشید. خب اونس و پوند رو هم کار بکنیم. اونس خونده میشه OZ، کدش هست، علامت اختصاریش هست و برابر با 1/16 پوند هست. خود پوند هم که 453 گرم تقریبا میشه، هر پوندی میشه نیم کیلو تقریبا. خود اونس رو میتونیم اگر به گرم بگیم میشه 28 گرم
28.35 گرم. اعداد رو هم به این صورت میخونیم اگر کار نکردید. اینجا صفر قبل از ممیز رو نیاورده. خب مشخصه که منظورش 0.03 هست. ممیز یا اون اعشاری که در فارسی میخونیم رو ما میگیم پوینت. اینجا میتونیم صفر قبل رو نخونیم و بگیم 0.03 ounces. چون عدد 3 هست ounce رو باید ounces بگیم. و 2.2 به این صورت میخونیم. اعداد بعد از اعشار رو در انگلیسی یادتون باشه به این صورت میخونید. اگر 5 رقم هم وجود داشته باشه میخونید 0, 3, 3, 2, 4 به همین صورت. جدا جدا میخونید. This was a method of ritual suicide. Ritual یعنی مذهبی، آیینی، تشریفاتی. Suicide. Side یعنی کشتن. سوی به معنای خود هست. Suicide یعنی خودکشی. پس نوعی روش خودکشی مذهبی یا آیینی یا تشریفاتی در ancient چاینا بوده. چین قدیم، چین باستان. ancient یعنی باستان. پس اینا همش هایلایت بشه. ounce رو گفتیم واحد وزن هست. پوند هم همینطور، این واحد ریزتر هست نسبت به پوند. و ritual گفتیم method هم که روش هست، متد گفته میشه یا روش گفته میشه در فارسی. ritual مذهبی، آیینی. و suicide خودکشی هست و ancient یعنی باستان، قدیم، به گذشته برمیگرده. ancient China, ancient Persia, ancient for example Iraq، عراق قدیم، ایران قدیم. و suicide اگر کسی suicide انجام بده با فعل commit میاریمش. commit C-O-M-M-I-T. He committed suicide. اون مرتکب خودکشی شد یا خودکشی انجام داد یا خودش رو کشت. در انگلیسی به این صورت میگیم he committed. He committed suicide. She committed suicide. She wants to commit suicide. اون میخواد مرتکب خودکشی بشه، خودش رو بکشه. و اما Salzburg in Austria was called the city of salt because of its mines. Salzburg. برگ یعنی شهر. در زبانهای آلمانی ژرمنی برگ یعنی شهر. سالتس به این صورت تس. ز اینجا تس خونده میشه. تس مثل پیتزا تس گفته میشه. هر کجا در زبانهای آلمانی و از این قبیل مثل اتریش و غیره که به آلمانی خیلی نزدیک هستن دیدید صدای ز رو تس میخونید. سالزبورگ in Austria. سالزبورگ در اتریش was called the city of salt. شهر نمک خونده میشد به خاطر its mines. mine معدن، به عنوان اسم میشه معدن. mine مال من هم میشه اما mine به عنوان اسم میشه معدن که جمعش هم میشه mines. به خاطر معادنش، معادن نمکش خونده میشد یا گفته میشد the city of salt. If you want to check if an egg is fresh, put it in a cup of water and salt. If the egg floats, it isn't very fresh. اگر شما میخواید چک بکنید ببینید که آیا یک تخم مرغ تازه هست یعنی سالم هست، اونو داخل یک فنجان آب با نمک بذارید، یعنی فنجان یا ظرف بزرگ که داخلش نمک باشه، نمکش حل شده باشه. If the egg floats، اگر تخم مرغ شناور میشه، شناور float یعنی شناور بودن، floating، float گذشتهش floated شناور شدن. اگر تخم مرغ شناور هست it isn't very fresh خیلی تازه نیست. In Brazil, fuel made from sugar is used in cars instead of gas. در برزیل، کشور برزیل در امریکای جنوبی، fuel سوخت، fuel در آمپر ماشین دیدید پشت داشبورد ماشین علامتش هست fuel خونده میشه.
fuel. fuel made from sugar. سوختی که از شکر درست شده is used استفاده میشه in cars در ماشین ها instead of gas به جای بنزین. در امریکن به بنزین میگیم gas. instead of gas به جای بنزین. پس فیول هایلایت بشه instead و gas رو هم اگر نمیدونستید هایلایتش کنید. سوختی که از شکر به دست میاد. Americans eat or drink about 5 pounds of sugar a month. آمریکایی ها تقریباً 5 پوند شکر به صورت ماهانه میخورن یا مینوشن. Americans eat or drink about 5 pounds یعنی 2.5 کیلو تقریباً of sugar 2.5 کیلوی شکر a month در یک ماه. They eat یعنی با غذاهاشون میخورن یا drink توی سودا و یا نوشابه ها هست. خب number 7 salt is used to make glass, laundry detergent and paper. salt نمک استفاده میشه is used ساختارش پسیو هست مجهوله به همین شکل یاد بگیرید is used یعنی استفاده میشه که برای ساخت glass شیشه laundry یعنی شستشوی لباس laundry detergent یعنی پودر لباسشویی detergent پودرای رختشویی هستن and paper و کاغذ برای ساخت این مواد از salt استفاده میشه. Number 8 salt kills some bacteria and so helps food to last longer which is why cheese contains a lot. salt یا نمک بعضی از باکتری ها رو میکشه. kill some bacteria و بنابراین کمک میکنه به غذا so helps food to last longer. last اینجا فعل هست. last یعنی ماندن دوام پیدا کردن. to last longer یعنی بیشتر دوام بیاره بیشتر بمونه. which is why cheese contains a lot و به همین خاطر هستش که چیز مقدار زیادی نمک داره. contains a lot contain یعنی محتوی بودن حاوی بودن. در قسمت ظرف ها گفتیم container که ظرف هست. اینجا verb محتوی مقدار زیادی نمک هست a lot. If you put sugar into a vase of flowers, the flowers last longer. If you put sugar into اگر مقداری شکر اگر شکر داخل ظرف گل بذارید vase یعنی گلدان واز هم خونده میشه اما vase بیشتر امریکن کاربرد داره. اگر مقدار شکر یا شکر داخل گلدون گل بذارید the flowers last longer گلها بیشتر دوام میارن بیشتر باقی میمونن. last رو در قسمت بالا کار کردیم فعل هست اینجا. they last longer بیشتر دوام میارن. number 10 sugar only contains energy. It doesn't contain any vitamins or minerals. شکر فقط محتویه یا حاوی انرژی هست. only contains energy. It doesn't contain این حاویه یا شکر حاویه هیچ ویتامین یا مواد معدنی نیست. any vitamins or minerals. Sure and sugar, number 11, are the only two words in the English language that begin with SU and are pronounced SH or sh. Sure مطمئن و sugar به معنی شکر تنها دو کلمه زبان انگلیسی هستند که با SU شروع میشن و به این صورت ش هم تلفظ میشن. We need to have a little, number 12, we need to have a little salt in our diet, but not more than 4 grams a day, which is about 1 teaspoon. ما لازمه که مقداری نمک توی رژیم غذاییمون داشته باشیم. We need to have a little salt in our diet. Our diet رژیم غذاییمون رو میگه.
but not more than 4 grams a day. اما نه بیشتر از 4 گرم در روز. Which is about 1 teaspoon که تقریباً 1 قاشق چایخوری میشه. خب facts رو صحبت کردیم. We learned about the facts about salt and sugar. We highlighted the words we didn't know and we talked about them. And now you have to answer these questions. Did any of the facts surprise you? آیا براتون جالب بوده؟ تعجب شما رو برانگیخته یا نه؟ یا اینکه از قبل اینها رو میدونستید؟ خب با نگاه علمی به این مطلب میتونید نگاه بکنید و نگاه گرامری که any رو به کار برده، little رو به کار برده و تلفظش رو sugar و salt رو کار کردیم. خیلی مطلب خوبی بود. قسمت پایین 6 هم که song هست، sugar رو میتونید کار بکنید. فایل PDF رو هم گذاشتیم، میتونید به فایل صوتیش گوش کنید و با متن PDF چک بفرمایید. 9B در اینجا با پایان میرسه. براتون آرزوی موفقیت. به نام خدا. Unit 9C Quiz Night. Quiz آزمون، امتحان یا مسابقه های اطلاعات عمومی در تلویزیون و رادیو هم میشه. شبیه مسابقه عنوان درس هست. در قسمت گرامر ما comparative adjectives رو داریم. comparative از compare میاد، یعنی مقایسه کردن. صفت هایی که تفضیلی هستن، یعنی برتر بودن و بزرگتر بودن نسبت به چیزی دیگه رو به ما نشون میدن، مثل بزرگتر، کوچکتر، bigger, smaller. در وکب هم high numbers رو کار میکنیم. high numbers به اعدادی میگیم که 3 رقمی، 4 رقمی و بزرگتر هستن. 3 digits, 4 digits و غیره هستن. در pronunciation صدای R رو داریم و sentence stress مثل همیشه. در قسمت حبابی هم Is the US bigger than Mexico؟ آیا ایالات متحده بزرگتر از مکزیک هست؟ Is the US bigger than Mexico؟ و پاسخ Yes, it's 5 times bigger. بله، 5 برابر بزرگتره. Number 1, vocabulary, high numbers. Read 3 questions from a radio quiz show. Choose the right answer for each question. یه مسابقه رادیویی هست. سوالاتش اینجا در قسمت پایین اومده، شماره 1، 2، 3 و پاسخ صحیح رو ما باید بهش بدیم. میخونیم و پاسخ صحیح رو اگر میدونید علامت گذاری میکنید و ببینیم که چطور اصلا خونده میشه. Number 1, what is the approximate population of Vietnam؟ جمعیت تقریبی ویتنام چقدر هست؟ این رو میتونید برای کشور خودمون یا برای هر کشور دیگه هم استفاده کنید. Approximate population اصطلاح خوبی هست. جمعیت تقریبی. What is the approximate population of Iran, for example? Is it A? Is it B? Is it C? به این صورت هم پرسیده میشه. جوابش A هست، B هست یا C هست. اعدادش 68 million, 78 million و C هم که 88 million. پاسخ ما هم C میشه. Number 2, how many calories? How many calories are there in a Big Mac? در یه بیگ مک چقدر کالری هست؟ بیگ مک همون همبرگرهای بزرگی هستن که در رستوران‌های زنجیره‌ای مکدونالد فروخته میشه. بیگ مک اون سایز بزرگش هست. Large hamburgers. خب کالریش A 670, 540, 305 که پاسخ ما B هست. Number 3, how far is it from New York City to Los Angeles? How far is it? فاصله چقدر هست؟ How far وقتی میگیم یعنی داریم فاصله رو میگیم. چقدر راهه؟ چقدر فاصله هست از نیویورک سیتی تا لس آنجلس؟ نیویورک سیتی میدونید که در شرق امریکا قرار گرفته، شمال شرقی، و لس آنجلس در کالیفرنیا در غرب آمریکا قرار گرفته. فاصله شون هم about 2500 miles هست. تقریبا 2500 مایل میشه. گزینه‌های بعدی میتونیم بگیم multiple choice هست، چند گزینه‌ای هست. about 1500 miles و about 3100 miles میشه که پاسخ ما گزینه A هست. Part B 442 listen and check how do you say the three answers. خب
به فایل صوتی میتونید گوش بکنید و ببینید که چطور پرسیده میشه و چطور پاسخ داده میشه. نکته هایی رو هم تو این 3 سوال بگم خدمتون. در سوال اول میگه I think it's C. فکر میکنم پاسخش C باشه. در سوال دوم میگه final answer. پاسخ آخرتون هست، جواب آخرتونه، یعنی مطمئن هستید. final answer و یا is it your final answer که میتونه بگه yes I'm sure this is the final answer. Part C 148 Vocabulary Bank Days and Numbers. مراجعه میکنید به ویدیو کلیپ صفحه 148. vocab هست do part 4 قسمت 4 که قسمت آخر هست رو انجام بدید و دوباره برمیگردید به این قسمت D. حتما این قسمت C رو انجام بدید که در مورد numbers اعداد کار کرده باشیم. Part D Look at the numbers below. Correct the mistakes. اعدادی که در پایین اومدن در سمت چپ نوشتاری هم اومده. ببینید که کدوم یکی از اینها اشتباه نوشته شده. گزینه اول که صحیح هست 175. بعد از 100 گفتیم که and رو میاریم و گاهی وقتا میتونیم در محاورات and رو حذف بکنیم. 100 و یا 175. 175. عدد بعدی ما 2150 هست که اینجا گفته 2150 که این and اول اضافه هست. بعد از 100 ما and رو آوردیم که درسته. پس and اول رو حذف کنید. و 3009 3009 دیگه چون 100 نداریم دیگه قبل از 9 andمون رو میاریم. 3009 قبل از 9 and رو میذارید. و 20,000 20,000 این s اضافه هست. اعدادی که به این شکل هستن بعد از خودشون 100 و 1000 و غیره دارن یا میلیون و غیره دارن دیگه s نمیگیرن. یه وقت اشتباه نکنید بگید 20 bucks پس میشه 20,000. نه این اشتباه هست. این بخشی از عدده. این 1000 بخشی از این عدد هست. اونجایی که میگید 20 bucks یا 19 bucks 20 کتاب و یا 19 کتاب اون کتاب دیگه بخش کلمه بخشی از عدد نیست. اون اسم خودشه که باید جمع بسته بشه. پس یادتون نره برای 100 1000 میلیون بیلیون و غیره هرچی که هست اونا دیگه بعدشون s نمیارید. یه جای خاصی هست که ما اسم میاریم که بعداً در مورد صحبت میکنیم. یک اشاره هم میکنم اونجایی که میگیم هزاران نفر مثلا هزاران نفر به خیابان ها ریختن اونجا 1000 رو جمع میبریم. thousands of people hundreds of people به این صورت صدها نفر. خب پس اس اینجا رو حذف میکنیم و عدد بعدی 6 صفر داره یعنی میلیون هست. 3 میلیون مشخص شد اینجا دوباره یه اس اضافه گذاشته. در مورد صحبت کردیم اس اضافه هست. اینو حذف میکنیم. و Part E 444 Listen and write the 10 numbers you hear. 10 عدد میشنوید اون 10 عدد رو باید بنویسید. خب به فایل صوتی گوش میکنیم و بعدش اعداد رو میگیم. 4.44 1 199 2 350 3 920 4 1300 5 3437 6 7700 7 50,000 8 120,000 9 40 million 10 2,600,000 عدد اول 199 هست که A199 هم صحیح هست 199 یعنی 199. عدد بعدی 350 350. عدد بعد 920 920. Next
1300 1300. عدد بعد 3437 یعنی 3437. عدد بعد 7700 دیگه اند نداریم اینجا 7700. Next 50,000 50,000 50 سه صفر جلوش. بعد از 50,000 اس هم نمیذاریم یادتون باشه. و عدد بعد 120,000 120,000. عدد بعد 40 million 40 میلیون 40 میلیون 40 با 6 صفر در جلو. و عدد آخر 2,600,000 2,600,000 که 2,600,000 میشه 26 2 صفر و 3 صفر دیگه. عددها رو هم از سمت راست شروع میکنیم میریم به سمت چپ. سه تا باید با یک کاما جدا کنیم. نقطه نمیذاریم. با کاما جدا میکنیم که مشخص بشه. و اما پارت F answer the questions with a partner. با دوستتون به این سوالات پاسخ بدید. اگر تنها هم هستید میتونید اینا رو پاسخ بدید. Number 1 what's the population of your town or city? شهرک یا شهر شما چقدر جمعیت داره؟ What's the population? پس برای پرسیدن جمعیت میگید What is the population of your town, your city, your village, your country? کشورتون. و پاسخ میتونید بدید It's about تقریبا. اگر مطمئن هستید میگید دقیقا این عدد هست. It's about 100,000 تقریبا 100,000 تا هست. What's the population of your country که گفتیم جمعیت کشورتون رو میگید و میگید It's about 80 million people تقریبا 80 میلیون نفر. و فاصله رو میخوایم بپرسیم میگیم How far is it? How far is it from your town or city to A. New York City or to London? میتونید برای آدرس های کوچیکتر مسافت های کمتر استفاده بکنید. بگید How far is it from your home to your school? It's about 5 kilometers from my home to my school. میتونید مایلز هم به کار ببرید. بگید تقریبا It's about 3 miles from my home to my school. خب این هم که مسافت های طولانی تر هست میتونید بگید It's about 10,000 miles. خب میریم قسمت بالا listening. 445 What quiz shows are popular in your country? چه مسابقه هایی در کشور شما محبوب هست؟ مسابقه هایی که کویز هست منظورمون مسابقات علمی هست در تلویزیون یا رادیو برگزار میشه. Listen to the introduction to a quiz show called Quiz Night. خب به مقدمه یا معرفی یک برنامه کویز که به اسم کویز نایت هست گوش بکنید. Answer the questions و به سوالات پاسخ بدید. خب این فایل صوتی رو گوش میکنید و میایید به سوال یک پاسخ میدیم. Number 1. How long do the contestants have to say if the sentences are true or false? Contestants در درس قبل گفتیم یعنی شرکت کنندگان در مسابقه ای. شرکت کنندگان چقدر وقت دارن که بگن پاسخها درست هست یا اشتباه هست. To say if the sentences که آیا جملات درست هست یا اشتباه هست. The answer is they have 10 seconds. اونها 10 ثانیه وقت دارن. Seconds S-E-C-O-N-D-S 10 seconds. Number 2. How much do they win if they get? اگر گزینه‌های زیر رو در اینجا قرار بدیم اونها چقدر برنده میشن. اگر for example if they get the first answer right اگر پاسخ اولشون درست باشه if they get the first answer right they win $500. They win $500. اگر سوال اولشون رو جواب بدن درست پاسخ بدن $500 میبرن. If they get the second answer right اگر سوال دوم رو یا پاسخ دوم رو هم درست بگن they win $1,000. $1,000 اونجا برنده میشن. If they get the third answer right اگر پاسخ سوال سوم رو هم درست بگن they win $2,000. $2,000 برنده میشن.
And if they get all 8 answers right, اگر 8 سوال رو کامل جواب بدن و درست پاسخ بدن, they win $64,000. $64,000 برنده میشن. Number 3, if they get an answer wrong, how much do they lose? اگر یک سوال رو اشتباه پاسخ بدن, چقدر از دست میدن؟ They lose all their money. تمام پولشون رو از دست میدن. Number 4, what can a contestant do if they are not sure of the answer? اگر شرکت کنندگان یا رقابت کنندگان در مسابقه مطمئن نباشن که جوابشون درسته, چه کاری میتونن انجام بدن؟ What can a contestant do? یه شرکت کننده چه کاری میتونه انجام بده؟ They can call a friend. میتونن به یه دوست زنگ بزنن. و اما part B, in pairs look at the sentences from quiz night. Write T, true or F for false. خب قبل از اینکه به فایل صوتی 446 گوش بکنید, میرید قسمت پایین quiz night, قسمت رنگی رو. There are 8 questions. 8 سوال هست. میخونید و خودتون با مداد علامت گذاری کنید. ببینید که true هست یا false هست. میتونید به این سوالات عمومی general knowledge پاسخ بدید. علامت گذاری میکنید و بعد میایم قسمت بعد رو انجام میدیم با هم. Part C, 446, listen to a contestant on quiz night. Check your answers to B. How much does she win? خب یه شرکت کننده در برنامه کویز نایت شرکت کرده. سوال و پرسش و پاسخ رو گوش بکنید, ببینید که پاسخ شما چطور بود و پاسخهای صحیح رو هم ببینید. ببینید که در نهایت how much does she win, چقدر برنده میشه, چقدر پول میبره. خب میتونید به فایل صوتی 446 گوش بکنید, بعد بریم قسمت پایین رو انجام میدیم با هم. Quiz night. Number 1. The North Pole is colder than the South Pole. North Pole قطب شمال. پول قطب هست و نورث هم که شماله. The North Pole قطب شمال سردتر از قطب جنوب هست. The South Pole. South قسمت دوم TH ث خونده میشه. پاسخ false. Colder سردتر. Number 2, carrots are sweeter than tomatoes. Carrots هویج شیرین‌تر از گوجه هست. Sweet شیرین. Sweeter شیرین‌تر. پاسخ true. هویج شیرین‌تر از گوجه هست. Number 3, a proton is heavier than an electron. پروتون همون پروتون هست. پروتون در هسته اتم هست. is heavier. heavy با y میاد. heavy یعنی سنگین. heavier سنگین تر از than an electron. و الکترون رو هم که میدونید به دور هسته میچرخه. پس پروتون سنگین تر از الکترون هست. بله true. electron proton تلفظ proton electron heavier than. And number 4, the White House is bigger than Buckingham Palace. کاخ سفید. The White House به این صورت نوشته میشه. The W بزرگ, H هم بزرگ. Big, bigger. double G شده به خاطر اینکه قبل از حرف آخرش یه حرف با صدا داشته. Bigger, bigger than. بزرگتر از Buckingham Palace در انگلستان. کاخ سفید بزرگتر از Buckingham Palace هست. False. Number 5, oranges are healthier than strawberries. Oranges are healthier. Healthier. Healthy یعنی سالم. Healthier than یعنی سالمتر از strawberries که توت فرنگی هست. False. Strawberries are healthier than oranges. Number 6, female mosquitoes are more dangerous than male mosquitoes. Female یعنی مؤنث ماده. male یعنی مذکر نر جنس رو داریم میگیم. mosquito به معنای پشه جمعش mosquitoes. پشه های ماده are more dangerous خطرناکتر
than as male mosquitoes. پشه های نر هستن. پس more dangerous یعنی خطرناکتر. dangerous سه بخشیه. dangerous. نمیتونیم بگیم dangerouser. er نمیتونیم بذاریم. پس قبلش میایم more میذاریم. more dangerous. more dangerous than خطرناکتر از. پس پشه های ماده خطرناکتر هستن چون اونا نیش میزنن. Number 7. In judo, a green belt is better than a blue belt. In judo در ورزش رزمی جودو a green belt کمربند سبز یا کسی که کمربند سبز داره a green belt به این معنا هست. is better. better یعنی بهتر. as good میاد. gooder نداریم یادتون باشه. بخوایم بگیم خوب بگیم good و بخوایم بگیم بهتر بگیم gooder. no. more good نداریم. پس چی داریم؟ استثناء هست. میگیم better is better. بهتر از کمربند آبیه. false. و number 8. hepatitis A is worse than hepatitis B. هپاتیت A بدتر از هپاتیت B هست. هپاتیتس میدونید هپاتیت هست و نوعش هم که A و B داره و worse یعنی بدتر. bad better نداریم. more bad نداریم. یادتون باشه اگر میخواید بگید چیزی بدتره میگید it is worse. این بدتره. بدتر از چیزی هست. it is worse than. بدتر از چیزی دیگه ای هست. به این صورت good و bad به این شکل better و worse میشن. اینا استثناء هستن یادتون نره. خب اینم که پاسخش F هست. false هست. در قسمت بالا بخش C این قسمت رو گوش میکنیم متوجه میشیم که the contestant شرکت کننده doesn't win any money هیچ پولی رو نمیبره. اسمش هم که کالین بوده. کالین doesn't win any money هیچ پولی رو نمیبره. میتونید قسمت کویز نایت رو دوباره گوش کنید به اودیو اسکریپتش هم مراجعه بکنید و این قسمت رو با اطلاعات بیشترش تحقیق بکنید. توضیح هم میده که چرا این پاسخ صحیح است چرا پاسخ اشتباه است و غیره. Part 3 Grammar Comparative Adjectives صفت‌های تفضیلی. Look at the adjectives and the quiz sentences. In pair answer the questions using adjectives to compare two things. خب ما برای اینکه یه چیزی رو یه نسبتی بهش بدیم بگیم خوبه، بده، گرونه، ارزونه از صفت استفاده میکنیم. adjective. مثلا میگیم یه چیزی سرده، هوا سرده. The weather is cold. مثلا میگیم این آب سرده، این آب گرمه. میگیم cold water, hot water. حالا میخوایم بگیم آب سردتر. اینجا باید از comparative استفاده بکنیم. تفضیلی استفاده بکنیم. وقتی میخوایم بگیم سردتر cold رو یه er بهش اضافه میکنیم میشه colder سردتر. hot hotter گرمتر. خب بحث گرامر ما همین هست. صفت رو باید ببریم حالت تفصیلی، حالت comparative. سوالات پایین که 6 تا سوال هست در مورد همون کویز نایت هست. یه سری کلماتی اونجا اومده در موردشون بحث کردیم. حالا دوباره اینها رو مرور میکنیم. What two letters do you put at the end of one syllable adjectives? در انتهای صفت‌های تک سیلابی مثل cold سیلابی رو کار کردیم، سیلاب رو کار کردیم، گفتیم بخشه موقعی که استرس رو کار میکردیم. cold hot. اما easy دو سیلابیه. heavy دو سیلابی هست. dangerous سه سیلابی هست. اینا بخشش هست، سیلاب هست. خب چی کار میکنیم اگر تک سیلابی باشه one syllable adjective داشته باشیم؟ در انتهاش گفتیم we add er اضافه میکنیم. er رو بهش اضافه میکنیم. cold colder. Number 2 why is big different? چرا big تفاوت داره؟ چرا در انتهای big er نیاوردیم ger آوردیم؟ توضیح دادیم گفتیم که مثل بسیاری از جاهای دیگه وقتی که حرف آخر ما قبلش یه حرف با صدا اومد g دابل شده.
به همین دلیل یه جی اضافه میشه اینجا. bigger. Number 3. What happens when an adjective ends in y؟ وقتی که یک adjective یا صفتی انتها به y ختم بشه چیکار میکنیم؟ y رو برمیداریم و به جاش I میذاریم. مثل چی؟ مثل happy، happier، healthy، healthier. y شون رو برمیداریم IER میشه در انتها. Number 4. What word do you put in front of long adjectives؟ اگر صفت‌های بلند داشته باشیم، چند بخشه باشن چیکار میکنیم؟ چه کلمه قبل از اون صفت میذاریم؟ گفتیم dangerous، dangerouser نمیشه. expensive نمیتونیم بگیم expensiver. مثلا کلمه‌مون هم زشت میشه. قبلش more میاریم. میشه more dangerous، more expensive، گرانتر، خطرناکتر. Number 5. What's the comparative form of good and bad؟ شکل صفت تفضیلی good و bad چیه؟ در قسمت کویز گفتیم good و bad گفتیم که exception هستن، استثناء هستن. good میشه better، bad میشه worse. worse صدای و نمیگید. worse. Number 6. What's the missing word؟ چه کلمه پایین جا افتاده؟ China is bigger than Japan. چین از ژاپن بزرگتره. China is bigger، بزرگتر از bigger than Japan. A cat for example is bigger than a mouse. یک گربه بزرگتر از یک موش هست. bigger than. A country is bigger than a city. یک کشور بزرگتر هست. Page 140, Grammar Bank 9C. Learn more about comparative adjectives and practice them. بخش Grammar Bank 9C رو مراجعه می‌فرمایید. اونجا توضیحات بیشتری میدیم. حتما درس رو در قسمت گرامر رو مطالعه بفرمایید در اون قسمت و برگردید به قسمت pronunciation. Part 4. Air. Sentence stress. 448. Listen to the 8 quiz sentences from 2. How is air pronounced at the end of a word؟ خب میتونید به فایل صوتی 448 گوش بکنید و ببینید که این کلماتی که انتهاشون ER گرفتن، صفت هایی که ER گرفتن چطوری تلفظ میشن. خب میتونید یه نگاهی به صفحه قبل بندازید. cold، colder، sweet، sweeter و heavy، heavier، healthy، healthier، big، bigger و به این صورت تلفظ میشه. air به این صورت تلفظ شد. و نکته بعدیش این هستش که اری که در انتها قرار گرفته استرس نداره. یادتون نره تو این صفت ها اری که در انتها داریم اصلا استرس نمیگیره. و bigger than، hotter than و colder than این صدای صدای اش رو میگیره. then bigger than به این صورت گفته میشه. و قسمت بی هم که میتونید گوش بکنید و جمله ها رو تکرار بکنید، سعی کنید تقلید کنید. Part 5. Speaking. Communication. Quiz night. A. Page 105. B. Page 110. Play quiz night. خب ویدیو کلیپ Speaking Communication اونجا یه نگاه سریع و اجمالی داریم به قسمت Communication. میتونید اون قسمت رو برید ملاحظه بفرمایید، استفاده کنید و برگردید قسمت Reading رو با هم انجام میدیم. Part 6. Reading. A. Read about 3 quiz shows. Do you have the same or similar shows in your country? Do you enjoy them? 3 تا کویز شو داریم. میخوایم متنش رو بخونیم. صفحه قسمت روبرو هست. بگید که آیا همچین شوهایی در کشور ما وجود داره یا نه. Do you enjoy them؟ آیا از اون شوها لذت میبرید و یا نه. Jeopardy. A quiz show where 3 contestants answer general knowledge questions about many different subjects. Correct answers must be in the form of a question. The contestant with the most money at the end wins. اسم شوی اول Jeopardy هست. Jeopardy خودش به معنای خطر یا مسئله بغرنج هست. A quiz show where 3 contestants answer general knowledge questions about many different subjects. خب یک کویز شوی هست، مسابقه آزمون یا مسابقه معلومات عمومی هست که در اون 3 نفر شرکت کننده 3 contestants answer پاسخ میدن به general knowledge questions، سوالات معلومات عمومی.
knowledge یعنی دانش، معلومات. به موضوعات متفاوت مختلفی توضیح میدن، پاسخ میدن. Correct answers، پاسخهای درست must be in the form of a question، باید به شکل سوال باشه. پاسخهای درست باید به فرم یا شکل سوالی باشه. The contestant with the most money، شرکت کننده که بیشترین پول رو برده، at the end wins، برنده میشه. Who wants to be a millionaire؟ کی میخواد یه میلیونر بشه؟ عنوان کویز شو بعدی هست. A quiz show where contestants can win a maximum prize of $1 million if they can answer multiple choice questions that become more and more difficult. کویز شوی هست که در اون شرکت کنندگان میتونن حد اکثر جایزه $1 میلیون رو برنده بشن اگر به سوالات چند گزینه‌ای که پشت سر هم دیگه داره سخت‌تر میشه بتونن پاسخ بدن. Maximum prize، حد اکثر، بیشینه. Prize جایزه. $1 million، $1 میلیون. Multiple یعنی چندگانه، چندتایی. Multiple choice questions، سوالات چند گزینه‌ای مثل ABC داشته باشه. که that become، که میشن more and more difficult، بیشتر و بیشتر سخت میشن. Contestants can usually get help 3 ways. شرکت کنندگان میتونن به 3 شکل کمک بگیرن. Can usually get help، معمولا میتونن کمک بگیرن 3 ways، به 3 شکل. They can ask the audience، میتونن از حضار کمک بخوان، درخواست کنن. Ask the audience. Reduce the 4 questions to 2. Reduce یعنی کاهش دادن. Reduce. بریتیش میگیم reduce. The 4 choices، 4 گزینه رو به 2 تا کاهش بدن. Or call a friend، و یا اینکه به یک دوست زنگ بزنن. و کویز شوی سوم. Are you smarter than a 5th grader؟ آیا شما زرنگتر از یک 5th grader هستید؟ 5th grader یعنی کلاس پنجمی. A quiz show where contestants answer questions about subjects that 5th grade students learn in school. این کویز شو برنامه‌ای هست که در اون شرکت کننده ها باید به سوالاتی که موضوعاتش از سطح کلاس پنجم گرفته میشه که دانش آموزان در مدرسه اونها رو یاد میگیرن. If contestants need help، اگر شرکت کنندگان احتیاج به کمک داشته باشند، they ask actual 5th grade students who are part of the show. پس اگر به کمک احتیاج داشته باشند they ask actual 5th grade students. اونها از دانش آموزان کلاس پنجمی واقعی actual استفاده میکنن، از اونها میپرسن who are part of the show، که بخشی از شو هستن، یعنی در اون شو شرکت دارن. When contestants give an incorrect answer or leave the game, they must say, I'm not smarter than a 5th grader. وقتی شرکت کنندگان یه پاسخ نادرست میدن و یا بازی رو ترک میکنن، اونها باید بگن they must say. must یعنی باید بگن من زرنگتر از یه بچه کلاس پنجمی نیستم. I'm not smarter than a 5th grader. از یک کلاس پنجمی زرنگتر نیستم. حالا نوبت به قسمت B میرسه. Now read about Ken Jennings. Why is he the best quiz contestant in the country؟ چرا اون بهترین شرکت کننده در کشور هست در این نوع مسابقات؟ قسمت C رو هم باید ببینیم. Read the article again and complete it with a verb from the list in the simple past. همزمان که داریم متن رو میخونیم، اطلاعات لازم رو هم کسب میکنیم. باید قسمت‌های خالی رو با این افعال پر بکنیم که ببریمشون به گذشته. Answer، ask، be، become، get، give، know، play و win هست که win رو خودش استفاده کرده. Who is the best quiz contestant in the country؟ این questionش هست. Q یعنی question. بهترین شرکت کننده این نوع مسابقه در کشور کیه؟ Answer، Ken Jennings. Q A. Question, answer. In 2004, Ken Jennings, a 30-year-old software engineer,
won more games than anybody in US quiz show history. در سال 2004 کن جنینگز که یک مهندس نرم افزار 30 ساله هست won برنده شد. بیشتر از هر کسی دیگه در تاریخ کویز شوهای ایالات متحده برنده شد. In US quiz show history. He became a 74-game winner on Jeopardy and won over $2.5 million. اون در برنامه جپردی که در بالا صحبت کردیم برنده 74 بازی شد. A 74-game winner. برنده 74 بازی شد و بیش از $2.5 میلیون برنده شد. And won over یعنی بیش از $2.5 million. But Jeopardy was not the only quiz show he appeared on. اما جپردی تنها شو کویزی نبودش که اون در اون شرکت کرد. appear یعنی شرکت کردن، در اینجا پدیدار شدن هم میشه، اما اینجا یعنی شرکت کردن. Was not نبود، فعل to be هست. In 2008 Ken competed on Are You Smarter Than a Fifth Grader? در سال 2008 کن در برنامه Are You Smarter Than a Fifth Grader رقابت کرد. compete رقابت کردن، اسمش competition هست، وربش compete هست. He competed رقابت کرد و he answered all the questions except the last one because he wasn't sure he knew the answer. اون همه سوالات رو پاسخ داد. He answered except بجز except دقت داشته باشی بعد از XC داریم اینجا except the last one بجز آخریش. the last one یعنی آخریش، به خاطر اینکه اون مطمئن نبود. because he wasn't sure he knew the answer. knew مطمئن نبود که جواب رو میدونه. he didn't win and had to say اون برنده نشد و باید میگفت. had to say گفتیم گذشته have to say هست، باید در گذشته. ماست رو در گذشته میخوایم بگیم، باید بگیم had to. I'm not smarter than a fifth grader و مجبور شد که بگه من زرنگتر از یک کلاس پنجمی نیستم. Ken was never a contestant on Who Wants to Be a Millionaire, but he was an expert, a person with a lot of knowledge. کن در برنامه Who Wants to Be a Millionaire کی میخواد یه میلیونر باشه هیچ وقت شرکت نکرد یا هیچ وقت شرکت کننده نبود. اما اون یک متخصص بود، کارشناس بود. He was an expert. تخصص داشت. A person with a lot of knowledge. شخصی با دانش زیاد، با معلومات زیاد. When contestants needed help, they asked Ken. وقتی شرکت کنندگان نیاز به کمک داشتن they asked از Ken میپرسیدن یا درخواست میکردن. asked صدای د در انتها ت خونده میشه به خاطر وجود که. asked. In 2011 Ken played Jeopardy again. در سال 2011 کن دوباره جپردی رو بازی کرده، یعنی شرکت کرد. But this time he competed against past Jeopardy champion Brad Trotter and Watson, an IBM supercomputer. اما این بار اون در برابر قهرمان قبلی جپردی به اسم براد راتر و واتسون که یک ابررایانه شرکت IBM بود رقابت کرد. چمپیون یعنی قهرمان. براد راتر که اسم هست و واتسون هم اسم یک سوپر کامپیوتر و یا ابررایانه هست که مربوط به که مال شرکت IBM هست. در برابر اینها رقابت میکنه. In a two-game match, Watson beat both Ken and Brad. در یک رقابت دوگانه واتسون که همین ابررایانه هست کن و براد رو شکست میده. بیت شکست میده. واتسون بیت در گذشته بیت میشه فعل شکست دادن. بیت
Ken was second. Ken دوم شد. And got $300,000 which he gave to a charity. خب کن دوم میشه و $300,000 میبره که اون $300,000 رو هم میده به یک چریتی که انجمن خیریه بوده. تصویری از مسابقه رو هم براتون آوردم، گذاشتم که IBM قسمت وسط قرار گرفته و جنینگ و راتر هم در دو طرف قرار گرفتن. IBM هم که میبینید که امتیازش خیلی بالاتر هست. With a partner, look at the highlighted words in the texts related to quiz shows and guess their meaning که صحبت کردیم در موردش. E. Would you like to be a contestant on a quiz show? Which one? دوست دارید شرکت کننده یکی از این شوهای کویز بشید؟ کدوم یکی از اونها که میتونید خودتون صحبت کنید. For example, I want to be a contestant on the Jeopardy show or on the Who Wants to be a Millionaire show. به این ترتیب درس 9 قسمت C در اینجا به پایان میرسه. براتون آرزوی موفقیت دارم. به نام خدا. Communication 9C Quiz Night Student A Page 105 صفحه 105 هستیم. قسمت اول Communication Quiz Night رو انجام میدیم در این صفحه و به صورت اجمالی مرور میکنیم و باش آشنا میشیم. هدف ما در اینجا استفاده از صفت تفضیلی comparative adjective هست. قسمت های اول رو توضیح میدیم، آنچه که در پرانتز هست رو میتونید خودتون مطالعه بفرمایید. Complete your sentences 1 to 8 with the comparative of the bold adjectives. صفت هایی که بولد شده رو میخوایم comparative ببریم. مثال ها رو میخونیم ببینیم چه چیزی میخواد از ما. Brazil is small, smaller than the US. برزیل از ایالات متحده کوچکتره. Small, smaller. اگر true هست اینجا true رو گفته و توضیح میده که دلیل علمیش رو براتون میگه. اگر false باشه در قسمت پرانتز میاد و false می نویسه مثل اینجا و توضیح علمیش رو یا واقعیت علمی رو میاد براتون میگه. Number 2 long. The Amazon River is longer than the Nile River. رودخونه آمازون در آمریکای جنوبی is longer بلندتر طویلتر هست از رودخونه نیل که در آفریقا هست. پاسخ فالس هست و توضیحش رو هم که میده اینجا. Number 3 old. Oxford University is older than Cambridge University. دانشگاه آکسفورد قدیمی تر از دانشگاه کمبریج هست. پاسخ true هست و توضیحش رو هم میده. Number 4 short. The English alphabet is shorter than the Arabic alphabet. حروف الفبای انگلیسی کوتاه‌تر یا کمتر از حروف الفبای عربی هست. توضیحش رو هم میده. Number 5 dangerous. خطرناک. K2 is more dangerous to climb than Mount Everest. صعود از کوه K2 خطرناکتر از کوه اورست هست. K2 is more dangerous. more آوردیم چون چند سیلابی شده. More dangerous to climb. بیش هم تلفظ نمیشه. Then Mount Everest. Mount Everest رو با ام بزرگ نوشتیم و ای بزرگ. کوه اورست. Number 6 large. A gigabyte is larger than a megabyte. یک گیگابایت از یک مگابایت بزرگتره. Larger. R میذاریم فقط در انتهاش. True. Number 7 dry. The Sahara Desert is drier than the Atacama Desert. بیابان سهارا از بیابان آتاکاما خشکتره. Dry, drier. Y برداشته میشه I-E-R که پاسخش false است. Number 8 far. New Zealand is farther south than Australia. نیوزیلند جنوبی تر از استرالیا هست. یعنی در کره زمین در قسمت پایین تر یا جنوبی تر قرار گرفته. far, farther. به این صورت هم نوشته میشه F-A-R-T-H-E-R. farther.
farther و پاسخش هم که true هست. میتونید با این متن مسابقه ای رو اجرا کنید با دوستتون، جایزه بذارید، برای هر سوال $500 بذارید، یا اگر میتونید واقعیش کنید برای خودتون مبلغی رو بذارید و هر کس که تونست پاسخ صحیح بده برنده میشه و به این شکل. میریم قسمت B. خب قسمت دوم کویز، صفحه 110 110 9C کویز نایت student B، همون کار رو انجام میدیم با صفت‌هایی که در این لیست داریم. Number 1 old. The pyramids in Egypt are older than the Parthenon in Greece. Pyramids یا اهرام ثلاثه در مصر قدیمی تر از پارثنون در یونان هستند. پیرامید یعنی هرم. pyramids یعنی هرم ها یا اهرام، منظورمون اهرام ثلاثه است در مصر. In Egypt. Older ER میگیره. پاسخ true هست، میتونید بقیه فکت رو اینجا ببینید. Number 2 short. World War I، این عدد هست، آی نخونید. One was shorter than World War II. جنگ جهانی اول کوتاه‌تر از جنگ جهانی دوم بود. این رو هم تو میخونیم. Number 3 high. بلندتر رو میخوایم بگیم. The mountains on Earth are higher than the mountains on Mars. کوههای روی زمین بلندتر از کوههای روی سیاره مریخ هستند. On Mars یعنی سیاره مریخ. Earth زمین و مارس هم که مریخ هست. جواب هم که false. Number 4 big. China is bigger than Canada. چین از کانادا بزرگتره. Big, bigger. G-E-R دوباره باید بذاریم بعد از big. که پاسخش false هست. Number 5 popular. Coffee is more popular with women than men in the US. زنان در ایالات متحده نسبت به مردان علاقه بیشتری به قهوه دارن. Popular with در ارتباط بیشتری هستن با اون. False. و اما popular سه بخشی هست. 3 syllables. باید براش more بیاریم. More popular. و number 6 warm به معنای گرم. The Mediterranean Sea is warmer than the Red Sea. Mediterranean Sea دریای مدیترانه هست. Is warmer گرمتر از دریای سرخ هست. False. Number 7 good. It's better to do exercise in the morning than in the afternoon. بهتره که نرمش و ورزش رو در صبح انجام بدیم تا اینکه بخوایم در بعد از ظهر انجام بدیم، یا انجام ورزش بهتره در صبح انجام بگیره تا در بعد از ظهر. یه پاسخش فالس هست. بحث ما بحث گرامرش بوده. good میشه better، از استثناءات هست. و hot. The earth is hotter than the moon. The earth is hotter than the moon. زمین گرمتر از ماه هست. hot, hotter. double t میشه er میگیره. یه پاسخش هم فالس هست. خب میتونید این رو به عنوان بازی انجام بدید. بقیه توضیحات براتون ساده هست، میتونید این کار رو انجام بدید. بحث ما بحث گرامر هست. صفت تفصیلی رو باید بتونیم استفاده بکنیم. میتونید از این جمله ها استفاده بکنید و از دوستتون بپرسید و به اطلاعات عمومیتون جنرال نالجتون اضافه کنید. خسته نباشید. به نام خدا. یونیت 9 Grammar Bank. 9A Countable or uncountable nouns. اسامی قابل شمارش یا غیر قابل شمارش. An apple. 3 apples. Rice. Meat. یک سیب. 3 سیب. برنج و گوشت. There are 2 kinds of nouns in English. 2 نوع اسم در انگلیسی داریم. Countable که با سی نشون میدیم. در دیکشنری ها هم که جلوی کلمه سی آورده یعنی countable هست، قابل شمارش. And uncountable به معنای غیر قابل شمارش. uncountable رو هم با یو بزرگ نشون میدیم که نشون بدیم اون اسم غیر قابل شمارشه. جمع نبندیم یه وقت. C things you can count. C برای وسایلی هست یا اشیایی هست که شما میتونید بشمارید. For example apples مثل
سیب که میتونید بشمارید جمع ببندید بگید 2 apples, 1 apple. Countable nouns can be singular, an apple or plural apples. اسامی قابل شمارش میتونن مفرد باشن مثل an apple و یا اینکه جمع باشن apples. U is for uncountable. Things you can't count. چیزایی که نمیتونید بشمارید مثل butter, meat. کره و گوشت رو نمیتونیم بشماریم. نمیتونیم بگیم 2 گوشت، 3 کره. Not 2 butters, 3 meats. Uncountable nouns are usually singular. اسامی غیر قابل شمارش معمولاً به صورت مفرد میان. Some nouns can be countable or uncountable, but the meaning is different. بعضی از اسامی میتونن به صورت قابل شمارش و یا غیر قابل شمارش بیان که معناشون در هر کدوم از اون بافت‌ها متفاوته. به عنوان مثال an ice cream به یه شکل کامل، یک بستنی کامل رو میبینیم داره نشون میده. یک بستنی قابل شمارشه. an ice cream countable. some ice cream مقداری بستنی. مقداری اینجا دیگه uncountable، نگفتیم چقدر. some ice cream مقداری بستنی. A or an, some or any. Affirmative or positive. We need countable, uncountable. We need an apple. یه سیب لازم داریم. We need some apples. مقداری سیب لازم داریم. اما uncountable. We need some butter. مقداری کره لازم داریم. مقداری. اینجا میشه مقداری، اینجا میشه تعدادی. تعداد رو نشون میدیم. Some apples. به جاش میتونیم عدد بذاریم، اما اینجا دیگه عدد نمیتونیم بذاریم چون غیر قابل شمارشه. Negative. We don't need a tomato. ما گوجه لازم نداریم. We don't need any tomatoes. ما هیچ گوجه‌ای نیاز نداریم. We don't need any rice. هیچ برنجی نیاز نداریم. Any rice. برای غیر قابل شمارش فقط any میتونید بیاریم. A نمیتونیم بیاریم. نمیتونیم بگیم we don't need a rice. اما برای قابل شمارش میتونیم بگیم we don't need a tomato. به تومیتو احتیاج نداریم، به گوجه احتیاج نداریم. We need a potato. سیب زمینی میخوایم. و هیچی هم میتونیم بگیم هیچ گوجه احتیاج نداریم. و سوالی do we need an orange؟ یه پرتقال لازم داریم؟ و یا do we need any oranges؟ آیا به پرتقال هم احتیاج داریم؟ هیچ پرتقالی لازم داریم؟ Any oranges. any رو با حالت جمع countable میتونیم بیاریم. A و N هم که مشخص قانونش رو قبلا گفتیم. A tomato, an orange. اما برای uncountable do we need any sugar؟ شکر لازم داریم؟ آیا شکر لازم داریم؟ نمیتونیم بگیم do you need و یا do we need a sugar. a sugar نمیتونیم بگیم. شکر قابل شمارش نیست. بنابراین با اینها باید any بیاریم. فقط جمله و در جمله مثبت هم باشون باید some بیاریم. We use a or an with singular countable nouns. A or an is one. با اسامی مفرد قابل شمارش a و an میاریم که برابر با یک هست. این a و an یعنی یکی. We use some positive with plural countable nouns and with uncountable nouns. some رو با اسامی جمع قابل شمارش میاریم مثل some apples و یا با اسامی غیر قابل شمارش some butter. پس a و an رو گفتیم برای اسامی قابل شمارش برای یه دونشون. some رو برای اسامی قابل شمارشی که جمع هستن میگیم some apples، چند تا سیب. میدونیم تعداد داره ولی نمیدونیم چند تا، میگیم some apples. و اسامی غیر قابل شمارش مثل some butter، some oil مقداری روغن، some water کمی آب اما نمیدونیم چقدر، فقط میگیم مقداری. پس some رو برای not an exact number or quantity. exact number رو گفتیم عدد مشخص، تعداد مشخص رو ندونیم. or quantity یعنی مقدار، کمیت هم میگیم. or quantity برای مایعات ما نمیدونیم چقدر هست، میگیم some water. some apples, some oranges نمیدونیم چند تا، میدونیم بیشتر از یکی هست. به این صورت
We use any in negative and question with plural countable nouns and with uncountable nouns. any رو در جمله‌های منفی و سوالی با اسامی جمع قابل شمارش مثل چی؟ Do we need any oranges? Any tomatoes؟ در منفی، در سوالی و with uncountable nouns. در هر دو حالت باید براش any بیاریم، منفی و سوالی. Some in question. We use some in questions to ask for and offer things. از some در جمله های سوالی برای درخواست کردن یا تعارف کردن استفاده میکنیم. مثل Can I have some apples please؟ میتونم کمی سیب بردارم یا سیب بگیرم. تحت لفظی میگیم میتونم چند تا سیب داشته باشم. Would you like some coffee؟ کمی قهوه میل دارید؟ ببینید اولی ask هست، پرسیدن هست، درخواست کردنه و دومی offer میکنه، تعارف میکنه. میل دارید؟ Would you like some؟ خب قسمت اول تمام میشه، میریم قسمت 9B. Quantifiers. How much, how many, a lot of, etc. کمیت نماها، مقدار رو نشون میدن این کلمات. Uncountable و countable. Uncountable singular، مفرد، غیر قابل شمارش. How much sugar do you eat؟ چقدر شکر میخورید؟ Short answers: a lot, a little, not much, none. a lot یعنی خیلی زیاد. a little یعنی کم. not much یعنی خیلی زیاد نه. none هم یعنی هیچی. و full answerشون a lot میشه I eat a lot of sugar. من مقدار زیادی شکر میخورم. I eat a little sugar. مقدار کمی شکر میخورم. I don't eat much sugar. مقدار زیادی شکر نمیخورم. I don't eat any sugar. من هیچ مقدار شکری نمیخورم. یادتون باشه این قسمت دقت داشته باشید نگید در پاسخ how much sugar do you eat بگید a lot of. a lot of اشتباه هست. a lot of باید در جمله کامل بیاد. full answer باید بیاد. و countable plural، قابل شمارش به صورت جمع. How many cookies do you eat؟ How many cookies؟ شما چند تا بیسکویت میخوری؟ How many؟ حالا many رو گفتیم با much مقایسه میکنیم. How much برای غیر قابل شمارش، many برای قابل شمارش. How much sugar؟ How much salt؟ How much rice؟ How much water؟ How much money؟ پول هم غیر قابل شمارشه، درسته میشماریم اما نمیتونیم بگیم یک پول، دو پول. one money, two monies. How many cookies do you eat؟ چقدر بیسکویت میخورید؟ چقدر شیرینی میخوری؟ A lot، مثل بالا. A few، کمی. A little، کم هست برای غیر قابل شمارش. A few، مقدار کمی هست برای قابل شمارش. A little، a few. A little water، a little salt. A few friends، a few books. A few cookies. Not many، دیگه not much نمیگیم. much برای غیر قابل شمارشه. How much sugar؟ Not much. How many cookies؟ Not many. خیلی نمیخورم. و none که میگه هیچی. none، هیچی. پاسخهای بلند long answer یا full answers: I eat a lot of cookies. I eat a few cookies. تعداد کمی بیسکویت میخورم، شیرینی میخورم. I don't eat many cookies. شیرینی زیاد نمیخورم. I don't eat any cookies. هیچ مقدار شیرینی نمیخورم. بریم سراغ قوانین. We use how much with uncountable nouns که با یو نشون میدیم and how many with plural countable nouns. how much رو گفتیم برای اسامی غیر قابل شمارش استفاده میشه و how many برای اسامی قابل شمارش جمع. We use a lot و یا a lot of with countable and uncountable nouns for a big quantity. برای مقدار زیاد، کمیت زیاد a lot و یا a lot of استفاده میکنیم. a lot در پاسخ کوتاه و a lot of را در جمله های بلند استفاده میکنیم. a lot of یعنی مقدار زیادی از. a lot of بعد اسمش بعدش بیاد. A little، not much with uncountable nouns for a small quantity. برای مقدار کم و اسامی غیر قابل شمارش ما a little و not much رو میاریم. I don't eat much sugar. به این صورت I eat a little sugar. a little غیر قابل شمارش. not much غیر قابل شمارش. برای مقدار کم.
few و not many برای اسامی قابل شمارش with countable plural nouns برای اسامی قابل شمارش جمع. نمیگیم a few book not many book، به این دلیل هست که میگیم plural nouns. For a small quantity برای مقدار کم. و not any none in short answers که گفتیم مثل a lot. none رو برای short answer میتونیم بگیم none یعنی هیچی. چقدر شکر میخوری؟ none، هیچی. در جمله های بلندتر میگیم not any I don't eat any. این not منظورمون don't هست. برای سوم شخص اگر باشه باید بگیم he doesn't eat any. برای همین not گفتیم اینجا. not any فرمولمون هست. For zero quantity برای مقدار صفر یعنی هیچی. zero. A lot of and much or many. A lot of و much or many. In affirmative sentences we usually use a lot of. در جمله های مثبت معمولا ما از a lot of استفاده می کنیم. In negative sentences and questions we usually use much and many. در جمله های منفی و سوالی معمولا از much or many استفاده می کنیم. یعنی میخوایم بپرسیم how much, how many. میخوایم منفی کنیم میگیم I don't eat much, I don't eat many به این صورت. I don't drink much water. Do you drink much coffee? من آب زیادی نمی نوشم. آیا قهوه زیاد می نوشید؟ این هم از مثالاش. It is also possible to use a lot of in negative and questions. امکان این هم وجود داره که از a lot of در جمله های منفی و سوالی هم استفاده بکنیم. مثل Do you drink a lot of coffee? و یا I don't eat a lot of vegetables. این هم به صورت محاوره استفاده میشه. A lot of. Lots of هم داریم. یه نکته بگم a lot of که اینجا میگیم و اینجا lots of میگیم. For example, I drink lots of coffee. informal هست. غیر رسمی هست. There are lots of books for example. کتاب‌های زیادی وجود داره. A lot of رسمی هست. 9C. Comparative adjective. صفت‌های تفصیلی. Is your sister older than you? آیا خواهر شما بزرگتر از شما هست؟ مسن‌تر از شما هست؟ منظورمون سن هست. Older than you. Then به معنای از هست در فارسی. اینجا. Buckingham Palace is bigger than the White House. Buckingham Palace یا قصر باکینگهام بزرگتر از کاخ سفید هست. White House. The White House کاخ سفید در امریکا. Buckingham Palace هم در انگلستان هست. Is bigger. bigger به این صورت نوشته میشه چون در انتها big یه حرف بی صدا و قبلش یه با صدا داشتیم دابل میشه و میشه bigger. و چون تکسیلابی هست ER گرفته. Female mosquitoes are more dangerous than males. پشه های ماده یعنی مؤنث خطرناکتر از نوع مذکرشون یا نرشون هستن. mosquito پشه mosquitoes جمعش هست. dangerous dangerous سه بخشیه. more dangerous دیگه dangerous رو نمیگیم. My new job is better than my old one. شغل جدیدم از قدیمیه بهتره. better بهتر. good میشه better. توضیح میدیم. The traffic is always worse in the evening. بعد از ظهرا ترافیک همیشه بدتره. worse always worse. always کجا قرار گرفته؟ بعد از فعل to be. مدت ها بوده اینو کار نکرده بودیم. بعد از فعل to be always قرار میگیره. قیدهای تکرار. is always worse. worse بد هست. بدتر میشه worse. better نداریم. Use comparative adjectives plus than to compare two things, people, etc. وقتی دو چیز رو با هم مقایسه میکنیم از صفت تفصیلی به علاوه than استفاده میکنیم. میخوایم بگیم بزرگتر از، کوچکتر از در انگلیسی comparative adjectives که ER میگیره یا more میگیره رو به علاوه than میکنیم که میشه همون ساختار بزرگتر از، کوچکتر از، خطرناکتر از و غیره. بریم سراغ چارتمون. Adjective comparative spelling. صفت old older. پیر پیرتر. مسن مسنتر. قدیمی قدیمیتر. هر کدوم از اینها میتونه در بافت باشه. cheap cheaper. ارزان ارزانتر. one syllable adjectives add er. صفت های تک سیلابی رو یه ER بهش اضافه میکنیم. به همین سادگی.
young younger old older به این صورت er و big بزرگ hot داغ یا خیلی گرم big bigger double g شده. چرا؟ به خاطر اینکه یه حرف بی صدا یه حرف هم با صدا قبلش bigger. hot hotter به همین صورت t قبلش او داشته hotter بزرگتر گرمتر. adjectives ending one vowel plus one consonant یه حرف با صدا یه حرف بی صدا در انتهاشون باشه double consonant add er double consonantشون میکنید و er اضافه میکنید. dry خشک healthy سالم drier healthier خشکتر سالمتر. one or two syllable adjectives صفت‌هایی که یه سیلابی یا دو سیلابی هستن مثل dry و healthy two syllable adjective. ending consonant plus y یه کانسوننت داشته باشن و بعدش y یه کانسوننت داشته باشه و بعدش y چه اتفاقی میفته؟ y برداشته میشه و ier میذاریم. به همین دلیل میشه drier healthier happier happier. famous مشهور expensive گران more famous more expensive مشهورتر گرانتر. two or more syllable adjectives صفت‌هایی که دو سیلابی باشن و یا بیشتر more plus adjective میشن. more میاریم اول و بعدش صفت میاریم. good bad far این سه تا استثناء هستن. این سه تا رو همینجا یاد بگیرید. صفت خوب bad و دور. good میشه better bad میشه worse far میشه farther و یا further. خوب بهتر bad بدتر دور دورتر. irregular هست قانونش irregular هست. better رو ببینید به این صورت نوشته میشه double t هست worse به این صورت و farther و یا further. farther به معنای دورتر هست further به معنای بیشتر هم میتونه بشه. تمرین های صفحه رو هم حتما انجام بدید که بهتر متوجه بشید. خب خسته نباشید. یونت 9 گرامر بانک در اینجا به پایان میرسه. به نام خدا. یونت 9 Practical English at a restaurant در یک رستوران. اپیزود 5 هستیم. در اپیزود 5 Practical English موضوع رستوران رو داریم. مشخص هست در مورد منیو صحبت میکنیم مین کورس دیزرت و غیره و با یه سری اصطلاحات مربوط به غذا و یه سری اصطلاحات عمومی زبان انگلیسی هم آشنا میشیم. Number 1 an invitation to dinner. An invitation invite دعوت کردن invitation دعوت. An invitation to dinner دعوت به شام. 449 watch or listen and mark the sentences true or false. خب میتونید به فایل صوتی گوش کنید مثل همیشه اگر میخواید listeningتون رو قوی کنید و اگر نه میتونید که به فایل تصویری با هم نگاه کنیم و ببینیم که جمله های پایین if they are true or false. به فایل تصویری با هم نگاه میکنیم. Thanks for showing me around London yesterday. I had a great time. Me too. So, what did you do last night? Nothing, really. I had a lot of work to do. Emails, phone calls. What did you do? I wrote my article about the artist that I interviewed yesterday morning. Can I see it? Sure. It's on my laptop. Hang on a second. There. Sorry. Hi, Eddie. Happy birthday to you. Happy birthday to Thanks. you. But listen, I can't talk right now. I'm in the office. Okay. Yeah, later. Have fun. Okay. Sorry, but it's my birthday today. Really? Happy birthday. Maybe we could have dinner tonight. Jennifer, Oh, hi, Daniel. I'd like to take you out for dinner this evening. This evening? Yes, for a working dinner. We have a lot to talk about before you go back to New York. I know a very good restaurant.
Yes, of course. Great. See you later. Yes, sure. Sorry, Rob. Number 1. Jenny and Rob worked last night. جنی و راب شب گذشته کار کردن. True. Number 2. Jenny wants to read Rob's article. جنی میخواد مقاله راب رو بخونه. Rob's article. True. Number 3. It's Eddie's birthday today. امروز روز تولد ادی هست. False. It's Jenny's birthday. Number 4. Rob and Daniel invite Jenny to dinner. راب و دانیل جنی رو برای شام دعوت میکنن. True. Number 5. Jenny says yes to Rob. جنی به راب پاسخ مثبت میده و میگه بله. False. No, she says yes to Daniel. She says yes to Daniel. به دانیل پاسخ مثبت میده. Part B. Watch or listen again. Say why the F sentences are false. چرا شماره 3 و 5 اشتباه هست که در موردش صحبت کردیم. و 450. Read the information box. Listen and repeat B's phrases. قسمت پایین یه سری اصطلاحاتی اومده که باید در مکالمه A و B با هم تمرین کنیم. A رو میگیم و B رو تمرین میکنیم چند بار. Responding to what somebody says. وقتی کسی چیزی میگه و انتظار پاسخی از ما داره، ما باید پاسخهای درست و مناسبی برای همون عبارتها و یا اون جمله ها بدیم. تمرین میکنیم این 5 تا اصطلاح رو. Number 1. It's my birthday today. امروز روز تولدمه. چه چیزی باید پاسخ بدیم؟ بهترین پاسخ برای It's my birthday today چی هست؟ Happy birthday. Happy birthday. تولدت مبارک. Number 2. We won the game. ما بازی رو برنده شدیم. We won the game. بازی رو برنده شدیم. پاسخ Congratulations. Congratulations. تبریک. مبارکه. به این صورت تبریک میگیم. وقتی کار مهمی انجام شده باشه، کار مهمی با نتیجه خوبی انجام شده باشه، تبریک میگیم Congratulations. Number 3. I have my driving test tomorrow. فردا آزمون رانندگی دارم. شما براش آرزوی موفقیت میکنید و میگید Good luck. موفق باشید. Good luck. موفق باشید. و I got all my English homework right. تکلیفای زبانتون رو خوب انجام دادید و به پدر یا مادر میگید که تمام تمرینامو خوب انجام دادم. و پدر یا مادر میگن Good job. Good job. آفرین. خسته نباشید. به این صورت. و I didn't get the job. شغله رو نتونستم بگیرم یا اون کار رو نتونستم به دست بیارم. پاسخ Better luck next time. Better luck. شانس بهتر. Next time. دفعه بعد. به عبارتی میگیم امیدوارم دفعه بعد بتونید این کار رو بکنید. Better luck next time. بسته به جمله قبلی داره. امیدوارم دفعه بعد شانس بهتری داشته باشید. خب این اصطلاحات رو تمرین بکنید. چند بار بگید و پاسخ رو حتما تمرین بکنید چون پاسخ ها جدید هست و باید بتونید پاسخ بدید. 451. Listen and respond with phrases from the box. قسمت 51 رو گوش میکنید و بعد از اون باید یه پاسخی بدید. به عنوان مثال I got 2 goals this afternoon. امروز بعد از ظهر 2 تا گل زدم. و پاسخ Good job. آفرین. خسته نباشید. خیلی خوب بود. لطفاً به فایل صوتی گوش کنید خودتون و پاسخ ها رو با هم چک میکنیم. Number 2. I passed my exams. I'm a doctor. من همه امتحانامو پاس کردم. من یه دکترم یا پزشکم الان. پاسخ میگید Congratulations. تبریک. Congratulations. Number 3. I'm 30 today. امروز 30 سالم شده. I'm 30 today.
و پاسخ میدید Happy birthday. Happy birthday. تولدت مبارک. Number 4. I didn't pass my driving test. من توی امتحان رانندگی موفق نشدم. پاس نکردم. و پاسخ میدید Better luck next time. Number 5. I have my English exam tomorrow. امتحان انگلیسیم فرداست. خب براش آرزوی موفقیت میکنید. میگید Good luck. Good luck. Congratulations داریم و good job که هر دو دارن تبریک میگن. اما congratulations برای کار خیلی مهمتره. مثل مثالی که گفتیم فرد اومده امتحانش داده و از امروز دیگه یه پزشک هست. congratulations میگیم. امتحان خاصی رو پاس کرده، کار بزرگی انجام داده. congratulations. کارهای کوچیک روزمره good job هست. و اما میریم قسمت 2 vocabulary. Understanding a menu. وقتی که به یه رستوران تشریف میبرید باید بتونید منوها رو بخونید. منوی غذا چند قسمت داره. به شکل اصلیش اگر نگاه بکنیم به این صورته: main course, dessert و appetizer. appetizer پیش غذا هست. main course غذای اصلیتون هست و dessert هم که دسر هست بعد از غذا. Complete the menu with main courses, desserts or appetizers. قسمت پایین یه منوی وجود داره. باید بنویسیم appetizers, main courses و یا desserts تو number 1, 2, 3. لویجیز که اسم اون رستوران هست. 2 courses. course همون پرس غذا هست. واحد غذا. 2 courses $20. 2 پرس غذا $20. 3 courses $29. 3 پرس غذا $29. 2 تا صفر آخری هم که گذاشته حالت رسمی داره. اگر سنتی وجود داشته باشه یعنی پول خورده اگر باشه اینجا توی بعد از این پوینت قرار میگیره. روی چک هم به همین صورت می نویسیم. نقطه میذاریم در انتها و دو نقطه رو باید بذاریم که مشخص بشه اینجا 2 تا عدد آخره. سنتی وجود داره یا نداره. ما معمولا میبندیم. یه خط میذاریم روی چک و میبندیم. پس کورس شد پرس غذا. 2 پرس غذا میشه 2 courses. Onion soup و mozzarella and tomato salad اینها appetizer هستن. سوپ ها appetizer هستند یعنی پیش غذا هستن. برای باز کردن اشتها این غذا رو میارن. appetite هم اشتها هست. appetizer چیزی هست که اشتها رو باز میکنه. onion soup سوپ پیاز هست. موتزارلا که غذای ایتالیایی هست و tomato salad سالاد گوجه. appetizer. Number 2 grilled chicken breast with vegetables, mushroom ravioli, seafood risotto. خب grilled chicken breast سینه مرغ گریل شده هست. گریل رو که میدونید یعنی کباب. سینه مرغ کباب شده بریون شده. with vegetables با سبزیجات. mushroom ravioli که غذای ایتالیایی هست با قارچ درست میشه و سی فود ریزاتو هم که باز هم غذای ایتالیایی میشه با غذای دریایی. سی فود غذای دریایی. اینها غذای اصلی هستن. main course و چون تعدادشون زیاد هست میگیم main courses. appetizers main courses. Number 3 homemade vanilla ice cream with hot chocolate sauce. homemade یعنی چیزی که در خونه درست شده. homemade vanilla ice cream یعنی بستنی وانیلی که توی خونه درست شده with hot chocolate sauce با سس هات چاکلت شکلات داغ. خب homemade vanilla ice cream شد بستنی دستساز که در خونه درست شده یعنی صنعتی نیست. ساس هم که مشخص سس هست روی غذا ریخته میشه. fresh fruit salad. fresh fruit salad یعنی سالاد میوه تازه. fresh تازه. fresh air هوای تازه. و تیرامیسو هم که غذای ایتالیایی هست. اینها غذاهایی هستن که برای دیزرت استفاده میشن. دیزرت که دسر غذا هست. پس نمبر 3 دیزرت هست. دیزرت رو به همین صورت تلفظ بفرمایید. دیزرت استرسش روی قسمت دوم ز میگید
و قسمت اول صدای ای کشیده تر و صدای دوم ای کوتاه تر هست. desert نمیخونیم. desert به معنای بیابان هست. تداخلی هست که بین تلفظ این دوتا کلمه وجود داره و بعضی از دوستان این رو مرتکب میشن. میریم قسمت 3 ordering a meal. page 75 ordering a meal. order یعنی سفارش دادن. ordering a meal سفارش دادن یک غذا. part A 453 watch or listen to Jenny and Daniel having dinner. به فایل صوتی میتونید گوش کنید یا فایل تصویری رو با هم میبینیم که جنی و دانیل میخوان شام بخورن. What food do they order? چه غذایی رو سفارش میدن؟ What food do they order? اونها سفارش میدن. Watch or listen again. Complete the you hear phrases. خب غذایی که اونها سفارش میدن چی هست و این قسمت رو هم باید پر بکنیم. همزمان این کار رو انجام میدیم. ویدیو رو میبینیم و برمیگردیم برای انجام این قسمت ها. Good evening. Do you have a reservation? Yes. A table for two. My name's Daniel O'Connor. Come this way, please. Are you ready to order? Yes, the soup and the mushroom ravioli, please. I'd like the mozzarella salad and then the chicken, please. What would you like to drink? Just water for me. A bottle of mineral water, please. Still or sparkling? Is sparkling okay? Yes, sparkling. Thank you, sir. Thank you. بله. Jeremy orders soup and mushroom ravioli. جرمی سوپ و ماشروم راویولی سفارش میده. And Daniel orders mozzarella salad and chicken. سالاد موتزارلا و مرغ سفارش میده. قسمت های you hear و you say رو حالا با هم میخوایم کار بکنیم. Good evening. Do you have a reservation? این رو ویتر میگه. آیا رزرو کردید؟ عصر بخیر اول میگه. Good evening. آیا رزرو کردید یا رزرو دارید؟ و پاسخ میده yes a table for two. بله یه میز برای 2 نفر یا یه میز 2 نفره. Yes a table for two. My name is Daniel O'Connor. اسم من دانیل اوکانر هست. ممکنه بشنوید اوکانر. در بریتیش معمولا قبل از آر انتهایی اگر یک حرف با صدا داشته باشیم اون آر تلفظ نمیشه. با همون صدا میاد و گفته میشه اوکانر. مثل teacher که خونده میشه teacher. Come this way please. Come this way. از این طرف بیایید لطفاً. Come this way. Are you ready to order? Are you ready to order? آیا آماده سفارش دادن هستید؟ Are you ready to order? Are you ready to go? آیا آماده رفتن هستیم؟ پس order میشه اینجا. Yes, the soup and the mushroom ravioli please. این رو جنی میگه. بله سوپ رو با ماشروم راویولی لطفاً بیارید. و دانیل میگه I'd like the mozzarella salad and then the chicken please. I'd like یعنی I would like. میل داره. سالاد موتزارلا میل دارم و بعدش chicken please. بعدش مرغ لطفاً. What would you like to drink? برای نوشیدن چی دوست دارید؟ یا برای نوشیدن چی دوست دارید؟ Just water for me. این رو جنی میگه. Just water for me. فقط برام آب بیارید. یا برای من فقط آب. Water. و دانیل میگه A bottle of mineral water please. A bottle. خوندیم در ظرف ها. Containers. A bottle of mineral water. یک بطری آب معدنی لطفاً. ممکنه بشنوید که دانیل بگه water. Water. A bottle of mineral water please. اما جنی میگه water. تفاوت بریتیش و امریکن هست. کلمه ها هر دو تا یکی هستن اما پرونانسیشنشون فرق داره.
And the waiter says still or sparkling. Still or sparkling. Still یعنی که بدون گاز باشه. Sparkling یعنی گازدار باشه. With bubbles. Still with no bubble و sparkling with bubbles. دانیل میپرسه is sparkling okay؟ با گازدار مشکلی نداری؟ یا گازدار خوبه؟ و جنی میگه yes sparkling. بله گازدار باشه. Thank you sir. متشکرم. Thank you. ممنونم. خب این قسمت ها رو میتونید تمرین کنید، تکرار کنید و بگید چطوری میخواید غذا بگیرید، سفارش بدید، نوشیدنی رو چطوری سفارش بدید، آیا گازدار و غیر گازدار باشه. این قسمت ها رو میتونید تمرین کنید و برای خودتون این رو نهادینه کنید. Part C 454. Watch or listen and repeat the you say phrases. Copy the rhythm. که این کار رو حتما انجام بدید. Practice the dialogue in groups of 3. 3 نفره هم میتونید اگر تعدادتون میرسه این کار رو انجام بدید. خیلی خوب میشه. چرخشیش بکنید. In groups of 3, role play the dialogue. A is the waiter. Start with good evening. Do you have a reservation? B and C go to Luigi's. Then change roles. خب B و C میخوام برم به رستوران لویجیز و ویتر که نفر A هست میاد با good evening. Do you have a reservation? شروع میکنه و بقیه هم مثل مکالمه بالا انجام میدن. سعی کنید که خیلی کلیشه‌ای نکنید و خیلی تابع متن کتاب نباشید، اما اون چیزهایی که باید رو بگید حتما. میتونید اطلاعات اضافه غذاهای دیگه که تو لیست وکب یاد گرفتید هم استفاده کنید. Part 4. The end of the meal. پایان غذا. 455. Watch or listen and answer the questions. به فایل ویدیویی نگاه میکنیم و سوالات زیر رو پاسخ میدیم. So, Jenny, I hear it's your birthday today. Yes, that's right. Well, happy birthday. How do you normally celebrate? Oh, nothing special. Maybe I go out for dinner with friends or see a movie. Well, we could go out somewhere after dinner. Would you like a dessert? Not for me, thanks. Okay, no. Coffee? A decaf espresso? Same for me, please. 2 decaffeinated espressos. Certainly so. You know, Jenny, you've got beautiful eyes. I get them from my mother. Anyway, what are your plans for the July edition of the magazine? The, July edition, I have to take this. Sorry. No problem. Hi, Barbara. Jenny, just a quick call. We really like your idea about Rob Walker. He's a great writer. So can I ask him? Yes, go ahead. That's great. Good luck. I hope he says yes. Me too. Good news? Yeah. That was Barbara, my boss from the New York office. She just gave me a little birthday present. So, would you like to go somewhere else? I'm sorry, Daniel. I'm a little tired. Yes, of course. Waiter, can I have the bill, please? Number 1. How does Jenny usually celebrate her birthday? جنی معمولاً تولدش رو چطوری جشن میگیره؟ She goes out for dinner with friends or sees a movie. معمولا این کارو میکنه. با دوستاش میره بیرون برای شام یا که یه فیلم تماشا میکنه. میره سینما. Do they order dessert or coffee? آیا اونا دسر سفارش میدن یا قهوه؟ Coffee. They order coffee. What does Daniel say to Jenny after the meal? دانیل بعد از غذا چی میگه به جنی؟ He says, You've got beautiful eyes. چشمای قشنگی داری. Number 4. How does Jenny answer? جنی چطوری جواب میده؟ She thanks him and says they are from her mother.
or I take them from my mother. به این صورت هم میتونید بگید. تشکر میکنه ازش. She thanks him and says I take them from my mother و یا they are from my mother. از مادرم اونا رو گرفتم، یعنی از مادرم به ارث بردم. Number 5. Does Barbara give Jenny good news or bad news? آیا باربارا که با تلفن با جنی صحبت کرد به جنی خبر خوب میده یا خبر بد میده؟ Good news. Number 6. Where does Jenny want to go after the meal? Where. بعد از غذا جنی میخواد کجا بره؟ She wants to go back to the hotel. اون میخواد برگرده به هتل. Part B. Look at the social English phrases. Who says them? Jenny, Daniel, the waiter, or Barbara. خب این قسمت رو خودتون میتونید انجام بدید، اما مسئله مهمش بحث social English phrases هست. این عبارتهای اجتماعی انگلیسی رو که در جامعه رواج داره و استفاده میشه رو ما با هم کار میکنیم. Nothing special. چیز خاصی نیست. Would you like a dessert? دسر میل داری؟ Would you like a dessert? Not for me, thanks. برای من نه، متشکرم. برای من نیارید. Not for me, thanks. A decaf espresso. اسپرسو رو که قبلا گفتیم قهوه ایتالیایی هست. خب a decaf، کف یعنی کافئین، کافئینی که خودمون میگیم در چای و قهوه هست. دیکف، دی کف رو بر میداره، یعنی کافئین رو بر میداره. بدون کافئین، اسپرسو بدون کافئین. decaffeinated هم داریم. decaffeinated یعنی اسپرسوش یا قهوهش کافئینش جدا شده باشه. و the same for me please. برای منم همین لطفاً. the same for me please. مثلا دوستتون ماشروم سوپ سفارش شده و شما میگید the same for me please. برای من هم همون لطفاً. go ahead. ادامه بده. go ahead. ادامه بده. یا اگر دارید حرف میزنید میگید بگو. good news. خبر خوبیه یا خبر خوبی بود، مثل مکالمه جنی که تموم شد. good news. خبر خوبی بود. و could I have the bill please. could I have the bill please. میشه صورت حسابو به من بدید یا داشته باشم. تحت لفظی به این صورت میگیم. و اما خود bill یه نکته داره. امریکن ما بهش میگیم check و بریتیش میگیم bill. در امریکن ما میگیم could I have the check please. میشه لطفا صورت حسابو بیارید. در قسمت پایین میگیم check American English, bill British English. C 456 watch or listen and check. Do you know what they are in your language؟ که ما این قسمت رو با هم کار کردیم. میتونید به فایل صوتیش گوش بفرمایید و تمرین کنید. Watch or listen again and repeat the phrases. دوباره گوش کنید و این عبارت ها رو استفاده کنید. سعی کنید توی مکالمتون دوباره بیایید اینا رو تو مکالمتون هم قرار بدید. یعنی یه دور دیگه بیایید از این نوع مکالمه انجام بدید و اینها رو بیایید داخل مکالمه استفاده بکنید. و اما the last part, can you use common phrases, for example good luck. عبارت های رایجی که در صفحه قبل یاد گرفتیم و میتونید از اونها استفاده کنید، یعنی به جا بتونید استفاده بکنید. good luck, good job, congratulations, happy birthday و غیره رو. understand a menu. تقسیم بندی اصلی منو رو که متوجه میشید الان میدونید appetizer غذای پیش غذا هست، main course غذای اصلی هست، یعنی اون غذایی که میخواید باش غذا رو بخورید و سیر بشید، و dessert هم که بعد از غذا هست. میتونه چیز شیرینی باشه مثل ژله و غیره یا اینکه کافی باشه. order a meal. میتونید سفارش بدید. اسم غذا رو میدید و میگید که please for me please. به این صورت. به این ترتیب مجموعه درس 9 در اینجا به پایان میرسه. برای تک تک شما عزیزان آرزوی موفقیت و سلامتی روز افزون دارم. به نام خدا. در ادامه درس 9 Unit 9 Part A به قسمت فود رو از Vocabulary Bank ادامه میدیم. Part A Match the words and pictures. تصاویر در قسمت بالا در کتابتون ملاحظه بفرمایید و اسامی رو با هم دیگه کار میکنیم. تقسیم بندی کرده breakfast, lunch, dinner, vegetables, fruit, desserts و snacks. breakfast صبحانه. bread number 9
butter. Number 12. Cereal. Number 8. Cheese. Number 2. Coffee. Number 6. Eggs. Number 11. Jam. Number 3. Juice or orange juice که میتونه متغیر باشه، به جای orange میتونه apple و غیره باشه. Number 4. Milk. Number 7. Sugar. Number 10. Tea. Number 1. و toast. Number 5. Bread. Naan. Butter. کره. Cereal. غذای غلات هست. Cheese. پنیر. Coffee. قهوه. Eggs. تخم مرغ. Jam. مربا. Juice. آب میوه هست. Orange juice. آب پرتقال. Milk. شیر هست. Sugar. شکر. Tea. چای هست و toast که نون توست هست. و اما قسمت lunch or dinner، نهار یا شام. Fish. Number 20. Meat. Number 14 که steak، chicken و یا sausages میتونه باشه. steak که میدونید گوشت هست، chicken گوشت مرغ هست و sausages هم که سوسیس هست. Next is oil or olive oil. روغن و یا روغن زیتون. Number 13. Pasta. Number 23. Rice. Number 22. Salad. Number 24. ماهی، گوشت، روغن یا روغن زیتون، پاستا، برنج و سالاد. Vegetables. Vegetables. سبزیجات. Carrots. Number 25. French fries. Number 17. Lettuce. Number 16. Mushrooms. Number 26. Onions. Number 15. Peas. Number 18. And potatoes. Number 21. And tomatoes. Number 19. Carrots. هویج. French fries. سیب زمینی خلال شده و سرخ شده. Lettuce. کاهو. Mushrooms. قارچ. Onion. پیاز. Peas. نخود فرنگی. Potatoes. سیب زمینی. Tomatoes که گوجه هست که به تعداد جمع گذاشته شده. و فروت. فروت میوه هست. Apples. Number 36. Bananas. Number 35. Oranges. 31. A pineapple. 29. Strawberries. 32. Apples سیب ها رو داره نشون میده. Bananas چند تا موز رو داره نشون میده. Oranges پرتقال ها. A pineapple یه دونه آناناس. Strawberries که چند تا توت فرنگی هست. Desserts دسرها. Cake 38. Fruit salad number 34. Ice cream و یا ice cream number 30. کیک، سالاد میوه و بستنی. Snacks انواع غذاهای آماده هست مثل شکلات و ساندویچ و غیره هست. غذای بین وعده‌ای که میخوریم. Candy 39. Chocolate 37. Cookies 33. Potato chips 28. Sandwiches 27. Candy آب نبات یا نبات میشه. Chocolate شکلات. Cookies بیسکویت. Potato chips چیپس سیب زمینی و sandwiches که ساندویچ ها رو داره نشون میده. Number 27. 429 listen and check. میتونید گوش کنید و چک کنید. Cover the words and look at the pictures. Test yourself or a partner. میتونید خودتون رو یا دوستتون رو هم تست بکنید. به تصاویر نگاه کنید و اسامی رو بگید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید لطفاً برگردید به پیج 68 و ادامه درس. به نام خدا. از یونیت 9 قسمت C بخش 4 high numbers ادامه میدیم. Write the missing words or numbers.
اعدادی که بالاتر از 100 هستن 3 رقمی یا 4 رقمی و غیره رو میخوایم اینجا تمرین کنیم و بعد برمیگردیم پیج 72. 105 و یا 105 هر دو صحیح هست. 100 and و یا 100 and و بقیه هم که عددش میشه. بعد از 100 and رو میذاریم. در گفتگوها میتونیم and رو هم حذف کنیم. بگیم 105. 200 200 هست. 200. 350 50 50 باید بزنیم. 875 875 875. 1000 و یا 1000 100 1000 تلفظ شما برده 1000. 1500 1500 1500 1500 میذارید 1500. 2012 2012 12. 5420 5400 100 رو اینجا می نویسید HUNDRED و 20 420 و 25,000 25,000 25 3 تا صفر جلوش میذارید. 100,000 و یا 100,000 100,000 و دیگه اندی همین وسط نمیذارید. 100,000. 1 million و یا a million million. 2 million 300,000 2 million 300,000 2,300,000 دیگه بعد از این 300 and نمیاریم. 300,000 نگید. Listen and check. به فایل صوتی گوش کنید و چک کنید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید لطفاً برگردید پیج 72 ادامه درس.